دوستان عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدین به کانال فایتر دیلی. من مزدک هستم و توی برنامه امروز میخواستم با حواشی مسابقات UFC 311 شروع کنم، مخصوصا حواشی فایت مراب دوالیشویلی و عمر نورماگومدوف، چون که همین که فایتشون تموم شد تیم عمر، منیجرش علی عبدالعزیز اومد یه عکسی منتشر کرد و اومد گفت که آقا دست عمر توی راند اول شکست و منظور چی بود که آره مثلا شاید بیشتر به خاطر اون بود که مثلا ما باختیم. البته اومد گفت که آقا من بهانه‌ای نمیارم، ولی این اتفاق افتاد. خود عمرم همین که فایتشون تموم شد توی اکتاگون وقتی که داشت با جو روگن صحبت میکرد اومد گفت که آقا من دستم شکست. دیگه نیومد بگه حالا تو راند اول یا حالا هر چی. اومد گفت که دستم شکست. فایت نسبتا نزدیکی بود، یه چیز اینجوری اومد گفت. و بعد از فایتم همونجوری که تو تصویر میبینین واکنشی که نشون داد، اومد گفت که آقا من این فایتو نباختم، به نظر خودم این فایتو نباختم، حتی اگر تموم دنیا بخوام بیا منو متقاعد کنن که آقا تو اومدی این فایتو باختی، به نظر من فایت نزدیکی بود، من این فایتو نباختم و برمیگردم و اینا. به هر حال عمرم ببخشید مهرابم بعد از فایت وقتی که اومدن گفتن که آقا دست عمر شکسته بود، اومد گفت که آقا منم مصدوم بودم، منم چند تا مصدومیت داشتم و کمپ درست و حسابی نداشتم واسه این فایت و خیلی سختی ها رو پشت سر گذاشتم که اومدم به این فایت رسیدم. حالا توی قسمت اول این ویدیو میخواستم کامل در مورد حواشی این فایت صحبت کنم و بعد از اونم میخواستم در مورد یه موضوع جذابی صحبت کنم و اونم اینه که یکی از همتیمیای مراب که توی خونه مراب دوالیشویلی هم زندگی کرده بود، چند مدت داغستانی بود، واسه فایت عمر و مراب رفت تو کمپ عمر و مراب هم اصلا گفت آقا من هیچ دشمنی باش ندارم، خیلی هم دوستش دارم، تازه بعد از فایت هم همدیگه رو دیدن، همدیگه رو بغل کردن و اینا. اینم میشه گفت یه موضوع جالبیه. حالا نمیدونم اینجا اسم جاسوس رو بذاریم روش یا نه، یه جورایی اصلا آدم فکرشو کنه یه جورایی مثل جاسوس هست، ولی مراب میگه من مطمئنم که اون کمکی نکرده به اونا توی آماده سازی عمر واسه فایتش با من مطمئنم که به اونا هیچ کمکی نکرده، ولی مربی مراب چیز دیگه ای داشت میگفت. به نظر من اینم موضوع جالبیه که بخوام در موردش صحبت کنم. بعد از اون اینجا همه چی رو نوشتم که چیزی رو فراموش نکنم. من همیشه وقتی میام میشم اینجوری فری استایل همینجوری میرم. بعد از اونم یه مقدار در مورد کنار کشیدن آرمان ساروکیان میخواستم صحبت کنم که متاسفانه روز قبل از فایتش با اسلام مخاچف به خاطر مصدومیت رفت کنار. چیز میشه گفت ما چیز خاصی نمیدونستیم اون موقع، چون که خیلی چیز زیادی رو نکرده بودن، ولی بعد از فایتا، بعد از اینکه مسابقات کلا تموم شد، اومدن حرفایی زدن. خود آرمان اومد چند تا مصاحبه انجام داد، یه مقدار در مورد مصدومیت صحبت کرد. حالا یه مقدار در مورد مصدومیت آرمان صحبت میکنم و همچنین میخواستم در مورد دستمزدا صحبت کنم، چون که بعضی از بچه‌ها اومدن از من پرسیدن که آقا آیا صحت داره که رناتو مویکانو از اسلام مخاچف بیشتر پول گرفته یا نه؟ در مورد دستمزدای فایترها توی کارت UFC 311 هم صحبت میکنیم که چقدر درآمد داشتن. و بعد از اون میخواستم در مورد یه چیز خیلی جالب صحبت کنم واسه خودم که خیلی جالبه و مطمئنم واسه خیلی هم میتونه خیلی جالب باشه. من میدونم اکثر بچه‌ها اینجا همش دوست دارن در مورد فایت‌های UFC بشنون، ولی فردا شب، امروز جمعه است 24 ژانویه، حالا نمیدونم دقیقاً به فارسی تاریخ شمسی چی میشه، ولی خب امروز 24 ژانویه است. فردا که میشه 25م توی شهر دبی، عمر نورماگومدوف داش کوچیکه، معذرت میخوام، عثمان نورماگومدوف داش کوچیکه عمر نورماگومدوف قراره با پال هیوز مبارزه کنه، یه ایرلندی. و جوری که دارن این فایتو پروموت میکنن گفتن آقا داغستان مقابل ایرلند شماره 2، یعنی میگن داگستان ورسس آیلند نمبر 2، یعنی دومین باریه که حالا داغستان و ایرلند قراره با هم دیگه مبارزه کنن. منظورشون
بعد از فایت حبیب و کانر، اون مثلا داغستان و ایرلند 1 بود، الان داغستان و ایرلند 2، چون که پال هیوز ایرلندیه و میتونه حریف سختی باشه واسه عثمان. حالا این چیزی که میخواستم توی قسمت آخر این ویدیو صحبت کنم، خیلی هم دوست دارم در موردش صحبت کنم، واسه خودم خیلی جذابه، چون که این آخرین کارت بلاتوره متاسفانه و دیگه بعد از این دیگه همش میشه PFL. به هر حال کاملا در مورد این فایت صحبت میکنم. میتونه فایت خیلی سختی باشه واسه عثمان، حالا از دید من یکی، یعنی خیلی راحت فکر نمیکنم بتونه بیاد این فایت رو ببره، مثلا الان که داشتش یه هفته قبل از خودش فایت داشته و اونم باخته، یه فشار بیش از حدی به نظر من داره میذاره روش. به هر حال کامل در مورد همه این چیزایی که گفتم صحبت میکنم، احتمال داره در مورد چیزای دیگه هم صحبت کنم، ویدیو طولانی بشه، به خاطر همین میام ویدیو رو قسمت بندی میکنم، دقیقه تمام قسمت‌ها رو میذارم توی کامنت ها، اونجا میتونین راحت برین هر قسمتی رو دلتون خواست ببینین. بچه‌ها حالا قبل از اینکه بریم وارد حواشی فایت عمر و مراب بشیم، ممنون میشم بچه‌ها همینجا ویدیو رو لایک کنین. دوستانی که از ما همیشه حمایت کردن با کامنت‌های مثبت و لایکایی که میکنن، دمتون واقعا گرم. دوستانی که ممبر کانال ما هستن دمتون واقعا گرم بچه‌ها، و کسانی که حالا همیشه اومدن از طریق سوپر تانکس و چیزهای دیگه به ما کمک کردن، بچه‌ها واقعا ممنونم به خاطر حمایتتون. آقا بریم وارد قسمت اول این ویدیو بشیم و حرفایی که عمر زد بعد از فایت. خب به نظر من حرف بدی که نزد. حالا من گفت دستم شکسته، حالا دست شکست، واقعا دست شکسته بود، اومد بعد از فایتم چند تا ویدیو نشون داد، الان همونجوری که می‌بینی اینجا دستش کامل باد کرده و اومد گفت که آقا من به نظر خودم اومدم این فایتو بردم، بزن قشنگ بخونم ببینم چی گفته. اینجا خب می‌بینین دیگه، اینجا انگلیسیشه ولی من الان اینجا فارسیشو میخونم. این خبر رو ما پوشش داریم توی کانال اینستاگرام fighterdaily.com. اومد گفت که هیچ عذری ندارم، هیچ بهانه‌ای ندارم، انشالله قهرمان میشم در آینده، بقیه چیزها مهم نیستند، در هر شرایطی خدا رو شکر میکنم و فکر نمی کنم این مبارزه رو باخته باشم، حتی اگر تمام دنیا هم بخوان منو متقاعد کنن که باختم، من این فایتو نباختم، با تمام مصدومیت‌ها کنار میام و به مسیر خودم ادامه میدم انشالله. اینجوری اومد گفت. خب و رفتم توی داستان یری پراسکه. ولی خب ببین بچه، حالا منم قبلا گفتم آقا عمر میتونه بیا قهرمان بشه، منتها الان در حال حاضر مراب از اون بهتره. خب حالا بذارین اول از این شروع کنیم، در مورد شکسته شدن دست عمر. خیلی از بچه‌ها اومدن گفتن آقا مزدک چرا در مورد دست شکسته عمر صحبت نکردی، چرا به اون اشاره نکردی؟ چون که آقا من وقتی که مراب فایتو برد خداییش دیدیم، من تو ویدیو قبلی یه مقدار خیلی خوشحال بودم دیگه و اصلا به حرفای عمر گوش نکردم، چون که تو ذهن خودم آقا مراب برده بود. خب اون حرفا رو اصلا نشنیدم و اون ویدیوی قبلی که من درست کردم، همین که فایت‌ها تموم شدن، به محض اینکه فایت اسلام مخاچه و مویکانو تموم شد، ایونت تموم شد، من سریع پریدم اومدم این ویدیو رو سریع آپلود کنم که حالا بچه‌ها یه ریاکشن خیلی سریع ببینن. ولی خب بعد از فایت بود که وقتی اون ویدیو رو آپلود کردم دیگه دیدم آره منیجرش علی عبدالعزیز اومده گفته که اینجا هم الان ندارمش، الان میارمش. علی عبدالعزیز همین که فایت تموم شد اومد این توییت رو زد و این عکس رو منتشر کرد، دست شکسته عمر، حالا این انگشتش اینجا شکسته، خب ناکلش به قول انگلیسی‌ها. اومد گفت که عمر broke his hand in the first round, no excuse, الحمدلله for everything. اومد گفت که آقا هیچ بهانه‌ای نداریم ولی عمر دستش شکسته. خب داداش این حرفی که اصلا خودت داری میزنی اصلا خودش شکل بهانه است، همینجا که داری اینو میای نشون میدی، میگی من هیچ بهانه‌ای ندارم ولی دستش شکست، اصلا خودش یه بهانه است، که همون حرفایی که حالا اول ویدیو گفتم. مرا بعد از فایت من یه جورایی صحبت کرد که آقا اینا همش انگار بهانه است، واقعا بهانه دارین یه جورایی میارین. چرا؟ آقا بدشانسی که بود، آره مسلماً روی عملکرد عمر تاثیر میتونه گذاشته باشه، خب دست شکسته،
ولی بذار من اینو یادآوری کنم واسه خیلیا که الان شاید بهش فکر نکنن. آقا اینجا دعواست. خب اینجا دعواست، استخون به استخون داره ضربه میزنه. خب اینجا میخوام برن داخل قفس به همدیگه آسیب وارد کنن، میخوام برن همدیگه رو بزنن، به قصد کش همدیگه رو بزنن، همدیگه رو نوکوت کنن، ضربه مغزی به هم وارد کنن، متوجهین؟ آسیب به همدیگه وارد کنن، صورت همدیگه رو خورد کنن. آدمای بدجنس اینجوریان. خورخه ماسویدال مثلا واقعا بدجنس بود. یادتونه وقتی که بن اسکرین رو ناکوت کرد، بن اسکرین بدبخت تو هوا ناکوت بود، خورد زمین، 2 مشت محکم دیگه هم تازه بعدش اومد رو صورت بن اسکرین بدبخت. خدافظی کرد دیگه. بعد از اون دیگه یه فایتی بعد از اون اومد، بعدش یا خدافظ من رفتم. حالا بماند که بعدا رفت تو بوکس و چیز. منظورم اینه که بعضی هستن که واقعا میخوان صدمه به حریفشون برسونن. همه نمیخوان برن داخل قفس با مرده‌خوری و بغل کردن حریفشون و پوان حساب کردن و قایم موشک بازی و بزن در برو. خیلی اینجوری نمیخوان فایتا رو ببرن. متاسفانه فایتا مثلا نسبت به مثلا 20 سال پیش فرق کرده. خب الان خیلی سخت‌تر شده. فایترهایی اومدن که خیلی کاملتر شدن و همه یه جورایی اینجوری باید بیان فایتا رو ببرن. مثلا فایت عمر و مراب جذاب بود، دیدنی بود، ولی خب اونجوری چجوری میگم، مثلا بعد از فایت مثلا همچین بزن و خونریزی وحشتناک زیادی ندیدیم. یه فایت تاکتیکی و تکنیکی بود بیشتر بین 2 فایتر فوق العاده کار درست. حالا منظورم اینه که آقا اینجا باید برن به همدیگه آسیب برسونن، نمیخوان برن داخل که همدیگه رو نوازش کنن. اینجا نیومدن که برن داخل با همدیگه روبوسی کنن، نوازش کنن همدیگه رو. اینجا اومدن دعوا کنن. یه مثالی براتون مثلا جان جونز توی فایت قبلیش بود، از استیپ میوچیچو با یه لگد چرخشی تو دنداش انداخت پایین. بریم ببینین جان جونز چجوری داره بعد از فایت در مورد اون صحبت میکنه. گفتم آقا در مورد ناکوت صحبت کن، در مورد بردت بگو. گفت آره خیلی تکنیک قشنگیه، عاشق اون تکنیکم، ماها داشتم روی اون تکنیک کار میکردم، آسیب خیلی زیادی به حریف میرسونه، جوریه که میتونه بزنه دنده های حریف رو خورد کنه، ارگان های داخل بدن رو واقعا مصدوم کنه، باعث خونریزی بشه. یه جوری داشت صحبت که اصلا آدم وحشت میکنه. میگه واقعا روانیه. جان جونز واسه آسیب رسوندن میره داخل. انگشت جان جونز بعد از فایت 40 ساله بود اگر اشتباه نکنم، انگشت 60 پاش اینجوری شده بود، مثلا این 60 پا اینجوری ها، اینجوری شده بود. میگه وقتی که من داشتم اونجا صحبت میکردم اینجوری تو لامپا توی سقف اون سالن نگاه میکردم، همه چی داشت دورم میچرخید. الان هر موقع جان جونز میره داخل چسب میزنه، اون انگشتش رو با چسب نگه میداره. منظور که آقا اینا میخوان برن داخل، آسیب میبینن داخل فایت. یه مثال بزنم و بعد برم ادامه بدم. مثلا کامارو عثمان، خیلی مثالا میتونم براتون بزنم. کامارو عثمان توی فایتش با امیل میک، میدونم الان خیلیات نمیشناسن، ولی قبل از اینکه اصلا عثمان بیاد قهرمان بشه، کامارو عثمان 2 مچ دست شکسته بود توی فایتش با امیل میک. حالا مچ دستش بود، ولی میگه بعد از فایت بریم اون فایتی که میگم آقا that was 30% که همه داشتن بهش هو میکشیدن به کامارو عثمان، نمیدونستن در آینده قراره بیاد یکی از بهترین ولترویت‌های تاریخ بشه. عثمان میگفت که that was 30%، یعنی میگفت آقا من 30% مبارزه کردم، در حالی که همه داشتن بهش هو میکشیدن به حال به کامارو عثمان و اینا. میگه من 30% بودم، من 2 دستم شکسته بود، داشتم امیل میکو بردم، مجبور بودم اونجوری بیام فایتو ببرم. آقا خیلی هستن آره بدشانسی آورد عمر، بدشانسی بود، ولی دیگه بهانه‌اش نکنین یه جورایی. حالا یه چیزی هم بگم در مورد مربیش آقای خاویر مندز، خیلی هم دوستش دارم خاویر مندزو. اینجا آدم باحالیه، ولی بعد از فایت من گفت که آقا اگر این اومده بود با ما گفته بود که دست شکسته، ما گیم پلن رو عوض میکردیم، برنامه‌مون رو کامل عوض میکردیم. این پست نبود، بذارین الان اونم بیارم، فارسیش هم نوشته بودیم. خاویر مندز اینجوری اومد گفت که اگر عمر به میگفت که دست شکسته، کل برنامه بازی رو عوض میکردم. من و حبیب گیم پلن رو کامل تغییر میدادیم، چون که حبیب هم کورنر خیلی خوبیه، فوق العاده است. اون یکی از بهترین
کورنرایی که تا باحال باش مبارزه کردم، چون که خاویر مندز الان، خب خاویر مندز توی کورنر حبیب نورماگومدوف و اسلام مخاشف بوده سالها. اون کسیه که باشگاه AKA رو درست کرده. بدون خاویر مندز اینا الان شاید اینجوری نمیشدن. خاویر مندز تو کورنر فایترایی بوده مثل دنیل کورمیر، مثل کین ولاسکز، لوک راکول، یعنی همچین چند تا قهرمان پرورش داده، نه تنها این حبیب و اسلام مخاچف و اینا. یعنی آدم باید واقعا به حرفش احترام بذاره. خب از وقتی هم که حبیب بازنشسته شده توی کورنر پسر عمو و بقیه داغستانی ها هم هست. الان خاویر مندز هم حبیبو تو کورنرش میذاره، چون که حالا شاید بعضیاشون روسی بیشتر حالیشون باشه، انگلیسی درست حسابی متوجه نشن. این هم همیشه حبیب تو کورنرشه. حبیب هم خداییش، به نظر من حبیب خداییش کورنر خوبیه. آدم نمیتونه بگه حبیب کورنر بدیه. به نظر من یکم سختگیره. شاید همه مثل خودت نشن حبیب، یعنی آدم نباید خیلی بیش از حد فشار بده. الان بهش وارد این داستان حبیب هم میشم، ولی خاویر مندز تو کورنر همه اینا بوده. الان به خاطر این میگه آره من حبیب یه کورنر فوق العاده است، تو کورنر هم بوده و این حرفا. اگه میدونستیم خب برنامه‌شو عوض می‌کردیم، ولی بهمون نگفت. این نشون میده که چه جنگجوییه. اینا همشون جنگجوان آقا. حالا ما شاید بعضی وقتا با باختن بعضی خوشحال یکم بشیم و اینا، ولی جنگجو هستن همشون. آدم که نمیتونه اینو منکر بشه. مهراب چی؟ الان به مهراب هم میرسیم. بعد گفت که اگه بهمون میگه برنامه رو عوض می‌کردیم. چرا باید کاری رو می‌کردیم که با اون دست شکسته ضربه بزنه؟ اگه میدونستیم دستش شکست، این اصلا احمقانه است. باید گیم پلان عوض می‌کردیم. اگر میدونستیم مثلا بهش میگفتیم که بیشتر لگد بزنه، فاصله رو حفظ کنه، دور نگهش داره، بیشتر لگد بزنه، چون که لگد زن فوق‌العاده‌ایه. ولی نه، اینجوری با ما نگفت. من با خودم اونجا میگفتم که مهراب خیلی باید سرسخت باشه. وقتی که مثلا داشتم فایتو نگاه میکردم و اینا، آره واقعا سرسخته، ولی این رو هم نمیدونستم که عمر دستش شکسته و اینا. به هر حال بچه الان اینجا تو ساختمون داشتن هی دریل و اینا استفاده میکنن، دارن یه چیزی رو درست میکنن، حواسم پرت شد یه لحظه. ولی خب الان شما فکر صدا رو نمیشم خوشبختانه. به هر حال حالا قبل از اینکه برم در مورد مصدومیت‌های مهراب صحبت کنم، اینو میخوام اینجا بگم در مورد حرفای خاویر مندز که یه جورایی هوای فایترش رو داره. ببین بچه، من متوجهم که خیلی وقتا مثلا از یه فایتری بعد از فایت صحبت میکنن، یا مثلا بعضی از فایترها نشستن دارن توی پادکست صحبت میکنن، یا بعد از فایت مثلا از مربیشون در مورد یه فایتی میپرسن. معمولا کسایی که با فایترها تو کورنرشونن یا رفیقشونن یا قبلا باهاشون تمرین کردن یا یه جوری میشناسنشون، یه جوری سعی میکنن هواشون رو داشته باشن، چون که رفیق بودن. من خودم وقتی که مثلا میخوام در مورد یه فایتری صحبت کنم که میشناسم و اینا، ناخودآگاه سعی میکنم شاید یه مقدار هواشون رو داشته باشم، چون که یه مقدار مثلا میشناسمش یا مثلا باهاشون صحبت کردم، حتی اگر اون به نظرم اون فایتر باخته باشه. متوجهین؟ آدم یه جورایی ناخودآگاه هوای فایتراشو داره، هوای رفیقاشو شاید داشته باشه. من خودم اولین باری که من یه فایتی رو داشتم لایو میدیدم، بعد از فایت یه فایتری که حالا اسم نمیبرم، میشناختمش و اینا، اومد من گفت که مزدک به نظر کی برد؟ چون که حالا اون رفیق من باخته بود. خب من اصلا خیلی بی‌طرفانه، چون که مثلا یه حس نزدیکی به این فایتر میکردم، اومدم گفتم به نظر من اون برد. دیگه مثلا از دید رفیقم حساب نمی‌کردم که مثلا اون رفته با تمام دل و جون مبارزه کرده، تمام سر صورتش پاره پوره شده، دوتا چشش خونین و مالین، ابرو پاره فلان. دیگه من اونجوری فکر نمی‌کردم که مثلا از دید اون چیه. از دید اونم مثلا میگفت آقا من تا آخرین نفس جنگیدم، فایت نسبتا نزدیکی هم بود، نتونست منو تموم کنه، با دیسیژن هم باخت. حالا اون آقایی که من داشتم میگفتم، من اونجا اومدم خیلی خودمونی گفتم، ولی بعد از اون دوباره مثلا بازم دیدم هی بارها هر موقع مثلا میدیدمش و اینا مثلا میگفت که مثلا بنظر واقعا اون برد. دیگه اونجا مثلا سعی کردم که هواشو داشته باشم. واقعا هم ببینید بچه، آدم همیشه کسی رو که میشناسه نمیتونه، یه مقدار باید آدم ناخودآگاه هم که شده یه مقدار هوا رفیقش رو شاید داشته باشه. دیگه چه برسه به این آقای خاویر مندز که
سالها با اینا تمرین کرد، مثلا بگو نزدیک 10 سال اینا رو میشناسه، حداقل 10 سال، بیشتر حتی. حبیب اینا رو که بیشتر میشناسه، ولی خب عمر رو مثلا دارم میگم. بعد تازه تو کورنرش هم بوده. خب معلومه مثلا میاد یه چیز اینجوری میگه، اگر مثلا ما میدونستیم همچین کاریو میکردیم، فاصله رو حفظ میکرد. ولی قشنگ همین کاری بود که عمر داشت انجام میداد، فاصله رو حفظ میکردن، لگد میزد. عمر همیشه لگد میزنه و اینا. خب ولی کجای این حرف با عقل من درست جور در نمیاد؟ اونجاست که مثلا میگه آقا اگر ما میدونستیم میگفتیم آقا لگد بزن و این حرفا. یه جایی داره صحبت میکنه. خب درست هم میگه، اینا فایتر خودشون رو خوب میشناسن. ولی اگر شما برین قشنگ بین راند 2 و 3 و نگاه کنین و وقتی یه کورنرها دارن با فایترها صحبت میکنن، حبیب داره روسی صحبت میکنه ولی دارن ترجمه میکنن. UFC مترجم گذاشته اونجا، داره روسی رو ترجمه میکنه. خب میگفت که حبیب اینجوری داشت به عمر میگفت تو حتی 1 دقیقه راند سم نباید ببازی. الان باید بری دقیقه به دقیقه این فایت رو ببری. باید بری کشتی رو شروع کنی. من ازت میخوام که بری کشتی بگیری. برو باش کشتی بگیر، بهش نشون بده که کشتیگیر بهتریه. اینجوری داشت باش دعوا که بهش دستور میداد. قشنگ همین حرفو توی فایتش با کوری سنت هیگن داشت میزد. توی بین راند 3 و 4 بود یا بین راند 2 و 3 بود. حبیب داشت همینجوری به عمر میگفت ثانیه به ثانیه این فایت رو نباید ببازی. همین برنامه رو داشت توی این فایت پیاده میکرد. دیگه اونجا پشت دستشون رو بو نکرده بودن که عمر ماشین آقا. یه موتور هم نداره، 2 3 تا موتور داره، توربو داره. اصلا این وحشتناکه. این نمیدونستن. ببینید بچه‌ها الان خیلی هم میگن آقا کاردیوی عمر، اگه کاردیو داشت اینجوری بود، اگر کاردیو عمر خوب بود اینجوری بود. عمر کاردیو داره ولی این مهرابه که اینا رو، این بلا رو سرشون میاره. یه جوری اینا رو بعد از فایت یه جوری اینا دیده میشن که اصلا انگار اینا اصلا کاردیو درست حسابی ندارن، در حالی که این مهرابه که یه کاری با اینا میکنه که اینا اینجوری دیده بشن. البته اینم من قبلا تو ویدیو قبلی گفتم که بعضی جا من یکم شاید شک کرده بودم به کاردیوی عمر، ولی اینجوری نیست که مثلا بگیم کاردیوش بده. مثلا یکی که کاردیوش فوق العاده بد بود کانر بود. یعنی مثلا بعد از راند 1 و 2 دیگه تموم بود. کانر اصلا تموم انرژیشو میذاشت تو همون راند 1 و 2. دیگه راند 3 فایتش با ندیاز دیگه جونش به لبش رسید تا مثلا اومد برد. حالا اون کانر رو نمیخوام بحث کنم. بعضی اصلا واقعا کاردیوشون شاید خیلی خوب نباشه. انگونو هم مثلا اوایلش هم اینجوری بود دیگه، مثلا 1 راند بود، 2 راند بود. ولی منظور این که عمر کاردیوی بدی نداره. این مهرابه که اینجوری کاری با اینا میکنه که اینا اینجوری دیده بشن. خاویر مندز و حبیب و اینو من مطمئنم خیلی از اینا نمیدونن تا زمانی که خود فایتر توی کیج با مهراب مبارزه کنه این چیزا رو متوجه نمیشه. عمر هم خودش متوجه نمیشد تا زمانی که با مهراب رفت داخل. حالا دست شکست داره، یکم بدشانسی آورد داره، ولی اونجا دیگه متوجه شد. دیگه اونجا نه بابا این اینجوری نیست. اینقدر تو صورت حریفاشه که حریفاش در نهایت خسته میشن. اونجا هم یعنی حتی اگر هم میخواست کشتی بگیره و اینا، حالا درسته حتی اگر دستش هم شاید نمیشکست، باز هم همین اتفاق میافتاد. خب حالا بزنین همه این قسمت اول من دارم سعی میکنم همه چیزو بیشتر ربط بدم به دست شکسته عمر، بعدم برم وارد داستان مهراب بشم. بزنین اینجا قشنگ خط بزنم، هی فراموش نکنم که یه رنگ دیگه نیاوردم، چون من خیلی چیزا همیشه یادم میره. به هر حال چون میخوام در مورد چیزای زیادی صحبت کنم. حالا به اینجا برسیم. خب حالا میگم آقا دست عمر شکست هستن ها. کی میگه تو راند 1 شکسته ها؟ کی میگه تو راند 1 شکست؟ احتمال داره تو راند 1 شکسته باشه. من نمیگم دروغ میگن و اینا، من نمیگم دروغ میگم، ولی چرا باید این حرفو؟ چون که خود مهراب میگه به نظر من، اگه من مهراب توی مسابقه داره با آریل هوانی گفت که به نظر من دست
عمر توی راند 3 شکست، یا اومد گفت که دست عمر توی راند 5 شکست. آقا فرق نمیکنه، گفت که یا تو راند 3 شکست یا تو راند 5 شکست. یه حدسی بود که مراب زد. حالا من فقط میخوام به یه نتیجه برسم. واسه من فرق نمیکنه تو راند 1 شکست یا راند 3 یا راند 5 یا راند 2، هیچ فرقی واسه من نمیکنه. ولی من میگم چرا ما باید باور کنیم که تو راند 1 شکست. کی اومد گفت تو راند 1 شکست؟ منیجرش آقای علی عبدالعزیز اومد گفت توی راند 1 شکست. فرست راوند. حالا چرا من دارم روی این داستان تاکید میکنم؟ علی عبدالعزیز شغلش پروموت کردن فایتراشه. همیشه میخواد فایتراشو هیولا جلوه بده. همیشه میخواد فایتراشو یه جوری جلوه میده که همه دارن از این فرار میکنن. نه تنها با تیم حبیبان، کلاینتاش که داغستانی هن، حتی با همشون اینجوریه. یعنی کیلا هریسون دختره جودوکاره میگه همه از اون دارن فرار میکنن. هنری سعودو، همین الان بگن کودی گاربرند که دیگه از تاریخ مصرفش گذشته، همه دارن از کودی گاربرند فرار میکنن، همه دارن از این فرار میکنن، همه دارن از اون فرار میکنن. همیشه داره در مورد کلاینتاش اینجوری صحبت میکنه، همیشه سعی میکنه فایتراشو خیلی خوب و قوی و اینجوری جلوه بده. خود علی عبدالعزیز قبل از فایت ببینید چی میگفت که تنها کسی که به نظر من میتونه بیاد رکورد بدون شکست حبیبو بزنه 29-0 رد کنه عمره. اینجوری داشتن گندش میکردن و اینجوری بهش اعتماد به نفس میدادن. همه تو خوبی مثل مایک تایسون و اون مربیش بود آماتو گاس، اسمش چی بود؟ گاس بود دیگه اسمش. پیرمرده بود که خدا بیامرز مرد، مربی مایک تایسون. اونم میگفت آقا وقتی من مایک تایسون آوردم یه جوری مثلا خودشو باور نداشت، ولی اینقدر بهش میگفتم تو قهرمانی، تو بهترینی، اینقدر گفتم فرو کردم تو مغز مایک تایسون که اونجا دیگه اصلا باورش شد. یعنی اینو دیگه واقعا با تموم یعنی اینجوری خودش اینو باور کرد دیگه، این باورش شد. یعنی دیگه رفته بود تو مغزش که آقا من بهترینم، که دیگه زد همه رو لتو پار کرد، همه رو نوکوت میکرد. اینا داشتن اینجوری دارن اینجوری عمر و اینا رو گنده میکنن دیگه و میکردن. الان عمر خوب هست، بازم دارم تاکید میکنم میتونه در آینده قهرمان بشه، ولی اینجا مرا بهتر بود. حالا در مورد نتیجه فایتم بعداً میخواستم صحبت کنم، مثلا اینجا بنویسم همینو. ببینین این چیزا رو داشت علی عبدالعزیز میگفت قبل از فایت. میگفت که آقا به نظر من تنها کسی که میتونه بیا رکورد حبیبو بزنه و 29-0 رو بزنه عمره. من به خاطر این داشتم تو ویدیو قبلی میگفتم اینا میخواستم با رکورد بدون شکست، حتی اگر عمرم بیاد ببره قهرمانم بشه، مطمئنم که روی همین از دست دادن صفرش تا آخر عمر داره چیز میشه، اذیت میشه، رنج میبره. ببینین علی عبدالعزیز چی میگفت قبل از فایت. امیدوارم اینجا حالا It's crazy, you know, and you have Omar. There's no doubt in my mind Omar will be a champion at 135 pounds. هیچ شکی تو ذهنم نیست که عمر در آینده میاد قهرمان میشه. آره میتونه بشه. مدت خیلی زیادی هم قهرمان میمونه. I think Omar he's the only guy can really challenge Habib's record. He can retire undefeated 29-0 or 30-0. This is his record. Make these guys work so hard. And one of the things about Habib, he know. به هر حال فرقی نمیکنه. من اینجا چیزی که می‌خواستم دارم میره عقب جلو. اینجا این بود که می‌خواستم بهتون نشون بدم که آقا این همیشه حرفایی که میزنه یه فکری پشتشه. میخواد همیشه فایتراش یه جوری خیلی بزرگ و غیر قابل شکست و شکست ناپذیر و خوب جلوه بده. همیشه اینجوریه. بعد از فایت هم یادتونه دیگه اومد داشتم به اسلام مخاچب میگفتم آقا علی عبدالعزیز میگه که تو میتونی بری الکس پریرا رو هم بزنی. اسلام مخاچب دمش گرم خیلی صادقانه اومد گفت که نه دیگه بود دیگه
شکر زیادی دیگه داره میل میکنه آقای علی عبدالعزیز، اینجوری نمیاد بگه، ولی گفت نه دیگه اونجوری مثلا یه جای اغراقه، من اون دیگه it's too much دمش کم. حالا چرا بعضیا دارن به اسلام مخاچف حمله میکنن الان. من مخاچف و اینش خوشم میاد که مثل حالا حبیب نیست، مثلا خودشو میخواد چالنجای جدید میخواد چی میگن، چالش های جدید میخواد در زندگیش. داره میگه میخوام برم با دوپلسی مبارزه کنم. من که فکر نمیکنم این اتفاق بیفته، ولی اگر این اتفاق بیفته اصلا فوق العاده است. واقعا یکی از فایترهای مورد علاقه میشه اسلام مخاچف اگر این کارو بکنه. یعنی اصلا ردخور نداره کسی که بخواد اینجوری خودشو چالش کنه و همچین چالشایی و واسه خودش میخواد 2 کلاس وزنی بره بالاتر و با اون مبارزه کنه. چجوری آدم نمیتونه به اون احترام بذاره اگر این کارو بکنه؟ حتی اگر بخواد بره ولترویت هم همینطور. در هر دو حالت منظورم اینه که منیجر اینا بود که اومد گفت که توی راند 1 دست عمر شکست. حالا همین منیجر بود که میگفت مخاچف هم میتونه بره اولیویرا رو بزن و اگه جان جونز رو مثلا با جان جونز مثلا رابطه خوبی نداشت، چون من احساس میکنم علی عبدالعزیز بعضی جا دوست داره جان جونز رو بیاره تو تیمش. چند بار این سعیو کرده ولی نتونسته. یعنی رابطه بدی ندارن ولی مثلا میخواد یه پولی هم از اون طرفش برسه. خب حالا بعدا وقتی که رفتم در مورد دستمزد صحبت کنم یه چیزی میخواستم بعدا به اونم اشاره کنم که چرا اینا اینقدر حالا، چون که ببینین خیلی از فایترهای این آقا مثل کانر شاید اونجوری پول در نیارن یا مثل جان جونز اونجوری پول در نیارن. UFC با این رابطه خیلی خوبی داره چون که اینا خیلی پول وحشتناک زیادی نمیخوان. الان وقتی که رفتیم پول اسلام مخاچف رو نگاه کنیم متوجه میشین. و به خاطر همین چون که این منیجر با UFC همه جا را میاد، چرا UFC داره بهش حال میده؟ چون که شاید این اون پول وحشتناکی که مثلا جان جونز و کانر و اینو میخوان این نخواد. متوجهین؟ به خاطر همین خیلی فایتر رو مثلا راحت‌تر شب به اینا مثلا تایتل شات ها رو بگیرن که حالا اشکال نداره. به نظر من آدمایی هستن که پول خیلی واسهشون اهمیت نداره. مثل مخاچف من فکر نمی‌کنم اونقدر زیاد پول واسهش اهمیت داشته باشه. به هر حال اگر جان جونز علی عبدالعزیز رو عیب نمی‌کردن و جان جونز رو نمی‌خواست یه جایی حتی در آینده مثلا این طمع رو نداشت که مثلا جان جونز رو در آینده بیاره تو تیمش، عیبش نمی‌کردن میگفت جان جونز هم میره میزنه اسلام مخاچف. یعنی اینجوری، یعنی تا این حد میاد بعضی وقتا فایتراشو گنده میکنه. یعنی چیزایی که اصلا با عقل من جور در نمیاد. بعضی وقتا حرفاشو گوش میکنم میگم چی داره میگه. خب به هر حال اینقدر حرفای اینجوری من شنیدم از این آقا که بعضی جا شاید حرفاشو یعنی نمیگم باور نمیشه، شاید واقعا دست عمر توی راند 1 شکسته باشه، ولی خب چون که تنها کسی که اومده این گفته تو راند 1 شکست و اینا این علی عبدالعزیز بود، آقا اجازه بدین که من یکم مشکوک بشم به این داستان. شاید تو راند 3 شکسته باشه، شاید تو راند 4 شکسته باشه، شاید تو راند 5 شکسته، خدا میدونه. حالا فرقی هم واسه من نمیکنه. منظور اینه که من هر حرفی رو اینجا باور نمیکنم. حالا بریم در مورد نتیجه فایت صحبت کنیم تا فراموش نکنم، چون بعداً فراموش امکان داره بکنم. فایت خیلی نزدیکی بود. فایت عمر و مهراب نزدیک بود. آره نزدیک بود، قبول دارم، ولی به نظر من مهراب برد. چرا؟ توف دوست شانس همین که اومدم اینو نشون بدم همه چی قاطی کرد. بچه‌ها من بعضی جایی یکم طول میدم و اینا میخوام چون که یه عکس مربوط به اون فایتو بیارم بالا یا اون بحثی که دارم در موردش صحبت میکنم، چون که بعداً دیگه نمیرسم بچه‌ها متاسفانه ادیت کنم. بعضی میگن آقا فیلم بذار، عکس بذار، اینجوری کن اونجوری. من بعداً نمیرسم آقا. این بهترین کاریه که میتونم انجام بدم، بیشترین اطلاعات رو به شما بدم و حالا من بهترین رو همیشه انجام میدم. به غیر از این دیگه نمیتونم متاسفانه، از دستم خارجه. به هر حال نتیجه فایت داشتیم در موردش صحبت میکردیم. فایت خیلی نزدیکی بود، درسته. 2 راند اولو
به نظر من چیزی که من اول دیدم اینجوری بود، 2 راند اولو عمر برد، 3 راند بعدی و مهراب برد، 2 راند آخر که 100% یه جایی به نظر من مهراب برد. راند 3 یه جایی مثلا بعضیا میبینم دارن حتی میگن آقا این اونم مثلا عمر برد، ولی من اگر اشتباه نکنم دیدم حتی یکی از اون داورا هم یکی از اون راند 1 یا 2 رو داده بود به مهراب. ولی حالا من کاری ندارم بقیه چیکار کردن، من خودم اینجوری دیدم. راند اول، راند 1 که یه مشت خورد مهراب، اصلا اتفاق خیلی زیادی نیفتاد ولی یه مشت بد خورد مهراب، یه لحظه گیج شد رفت عقب. همون راند 1 رو اصلا 100% میده به عمر. راند 2 هم به نظر من باز عمر تکنیک بهتری نشون میداد، حرکت بهتری داره. عمر کلا یعنی فقط تموم مهارت ها و اینا رو بخوایم حساب کنیم، عمر فایتر بهتریه خداییش. خب ولی همونجوری که میگفتم تو اون ویدیو قبلی، چی میگن، سلاح‌های بیشتری داره تو انبار مهماتش، ولی مهراب نشون داد که قوی ترین سلاحش کاردیوشه و اون سلاحو هیچکی نمیتونه شکست بده. مثل لامصب، حالا نمیخوام اسم اونو بیارم، یعنی بمبه میزنه، اصلا انفجار فوق العاده زیادی داره. اون کاردیوش وحشتناکه. مربیش هم میگفت آقا اگر این 10 راند فایتاش 10 راندی بود همه رو تموم میکرد، چون که دیگه بعد از راند 5 خیلی دیگه اصلا بریدن کامل. به هر حال 2 راند اول به نظر من مال عمر بود. راند 3 بعضیا شک دارن، 2 راند آخر که من دیگه تقریبا مطمئنم همه میگن مال مهراب بود. ولی بزنین در مورد راند 3 صحبت کنیم. چرا به نظر من مهراب برد؟ مهراب ببینید بچه‌ها، خدا همه چیز رو به این بشر نداده. همچین آدم حرافی نیست. وقتی که صحبت میکنه اصلا درست و حسابی نمیتونه صحبت کنه، بیچاره نمیتونه خیلی جا از خودش دفاع کنه. تو این پرس کنفرانس ها، توی بیلداپ این فایت هممون دیدیم که چقدر اذیتش کردن. یه حرفش میزن 2 ساعت همینجوری داشت دور خودش میچرخید، همینجوری داشت حرف میزد، به هیچ نتیجه‌ای هم نمیرسید. مهراب شاید حراف نباشه، شاید خیلی کارا رو بلد نباشه انجام بده، ولی شومن باحالیه. الان این عکس رو نگاه کنید، داره با طرفدارا رو برد. وقتی که فایت شروع شد خیلی‌ها، من حتی بعضی جا میشنیدم مثلا گفتن عمر، بعضی جا اینجوری میگفتن. یکم همچین شعارایی رو میشنویدم توی طرفدارا، یا خیلی زیاد هیجان نداشتم. ولی توی راند سوم شروع کرد، یه جا پا عمر رو گرفت اینجوری انداخت، عمر اینجوری از عقب خورد زمین، ملق زد رو کمرش، دوباره اینجوری قل خورد، دوباره اومد بالا. ولی وقتی که عمر رو انداخت پایین اینجوری بهش انداختم اینو، مثل نید دیاز. به این میگن یه شومن جالب، طرفدارا رو برد. متوجهین؟ و بعد یه جا عمر اینجوری کمرش گرفته و این داشت با جوروگن و دنیل کورمیر و اینا صحبت میگن، انگار دیگه کم مونده بود برای چایی ببرن اونجا. عمر همینجوری گرفته بود، اینجا اپاش گرفته بود، داشت نفس خودشو داشت مثلا ریکاوری کنه، نفسش یکم تموم شده بود. اینجا از پاش عمر گرفت، از پاش مهراب گرفته و مهراب داشت با دنیل کورمیر و جوروگان صحبت می‌کرد. جالبه، بهتون گفتم اینجوری داشت میخندید، باشون صحبت میکرد. همینطور مثلا تو فایتای قبلیش مثلا هنری سعودی رو اینجوری انداخته بود رو کولش، انگار یه بچه گذاشته رو کولش، از این ور رفت اون ور انداختش زمین. نشسته بود رو هنری سعودی، داشت با اون مارک زاکربرگ، اون رئیس متا صحبت میکرد، رئیس فیسبوک و اینا، اونی که فیسبوک رو درست کرده، داشت با اون صحبت میکرد، با این اون صحبت میکنه. اصلا میتونه یه کاری کنه که طرفدارا رو به هیجان بیاره، خیلیا خوششون بیاد. یا مثلا عمر رو مینداخت اینجوری میخنده، بعد اینجوری میکرد، این ور رو نگاه میکرد. کارایی بود که مثلا رونالدینیو توی بازی انجام میداد، این پاس میداد این ور رو نگاه میکرد، این کارو انجام میده. این کاری میکنه که طرفدارا رو به هیجان میاره، طرفدارا خوششون میاد، هی اینجوری سر و صدا میکنن و این تو چشم داورا میشه گفت چیز بزرگه. وقتی که داورا اینجوری میبینن، خب مطمئن باشین که میبینن
طرفدارا این داره یه کارایی میکنه، طرفدارا همینجوری سر و صدا میکنن. اصلا به نظر میرسه که مراب در حال بردنه. عمر خودشو باخته بود. عمر دیگه داشت اونجا خودشو یواش یواش میباخت. عمر یواش یواش داشت میبرید. اصلا تمام کاردیوش تموم شده بود. مثل فیلم گلادیاتور بود. اون گلادیاتور اولیه، من این دومی رو اصلا ندیدم. اون نقش اصلی اون مکسیموس یه پیرمردی بود که رئیس تمام گلادیاتورها بود. یه پیرمرد سیبیل کلوفتی بود که اینا رو با خودش برد روم و مثلا رئیس تمام گلادیاتورها و اینا بود. این مکسیموس رو آورد بالا چون مثلا اون بهترین گلادیاتورش بود. داشت مثلا بهش میگفت آه تو چجوری میتونی آزادی تو بخری؟ بهش میگفت که تو اگر تونستی طرفدارا و اون جمعیتی که اومدن اونجا فایتا رو نگاه کنن، اگر تونستی اونا رو به دست بیاری و اونا رو ببری، آزادیت رو هم به دست میاری، آزادت میکنن. میگفت win the crowd مکسیموس، اگر درست یادتون باشه. الان همین داستان تقریبا همین جوریه. مرا جمعیت رو به دست میاره. تمام فایتای اخیرش اصلا قاطیه. با هنری سعودا این کار رو انجام داد، با مراب با شان اوملی هم همون اولش من رفته بود رو مخم، گفتم اوی الان میان فایتو تموم میکنن. یهو شروع کرد با کورنر اوملی دعوا کنه، یهو اوملی شروع کرد ماچ کردن. یادتونه وسط فایت شروع کرد ماچش کردن. اصلا وحشتناک بود. کارایی انجام میده که اصلا واقعا یه شوبره. کاری میکنه که اصلا طرفدارا خوششون میاد. بعد مطمئن باشه وقتی که داورا مطمئن باشه که رو داورا هم میتونه تاثیر بذاره تا یه فایت خیلی سوت و کوری باشه و هیچ اتفاقی نیافته. به خاطر من اون راند 3 رو میدم به مراب. عمرم کار خاصی نکرد. بعضی میگن چیکار کرد، فقط کاردیو داره، هیچ کار دیگه ای نکرد. عمر چیکار میکنه؟ شما مثلا خیال میکنید عمر چیکار میکنه؟ عمر با فایترهای تاپ پیک مبارزه کرده، چیکار کرده؟ مثلا یه جوری دارن صحبت میکنن که انگار عمر الکوکویه، لولو خورخوره جدیده. با یواش. حالا شما خوشتون، منم میگم عمر خیلی کارش درسته، ولی عمر هم فایتاشو اینجوری میبره. درسته اون فایترهای رنگ پایینو که بهش میدن میزنه، آره نوکوت میکنه. اون لشکرسیایی که بهش میدن میاد قشنگ میزنه و آرتیست خیلی بالی و این حرفا. ولی وقتی که اون فایترهای تاپو میذارن جلوش، چی؟ کوری سنتیگن یک صحنه جالب توی ذهن شما اصلا هست توی فایتش با کوری سنتیگن که مثلا یه جا کوریو مثلا ناک داون کرد، یه جا اینجوری بود. صحنه‌های به یاد موندنی اصلا تو ذهن آدم نیست از فایتای خودش. میگم اون فایتای اولش شاید تو ذهن من یکم باشه، ولی بعدا نه. عمرم کار خاصی نکرد. عمر از این است که مثلا میزنه در میره، یا مثلا آدسانیا و اینا مثلا آخر سریا که مثلا می‌خواست کمربندشو نبازه با پوان میبرد، مثلا راند نزدیک یه زیرگیری فسقلی انجام میده، همون راندو بدن به خودش. با فایتش با سنتیگن همینجوری بود. اینجا هم داشت همینجوری انجام میداد. خیلی آدم تیزیه، یعنی اینا میدونن راند 1 رو میبره، راند 2 رو میبره، هی قایم موشک بازی را میندازه. بعد حریفاش همینجوری هی میخوان اون دوراند اول رو به دست بیارن، هی تعقیبش میکنن، اینا هی میزنن و در میره تا آخر همینجوری میبره دیگه. هیچکی دوراند اول رو میبره دیگه، کسی نمیتونه بهش برسه. ولی مهراب تازه راند 3 موتور شروع شد. آقا موتور شروع شد و رفت دیگه. چی میگن، قول قضیه رو کند. اینم از داستان نتیجه بود که گفتم بذار اینجا قشنگ خط بکشم. میخواستم حالا در مورد مصدومیت مهراب صحبت کنم یه مقدار، ولی احساس میکنم یه چیزی رو فراموش کردم در مورد اون داستان. آره بذارین حالا این در مورد مهراب صحبت کنیم، ولی الان یه چیزی بزنم زد تو فراموش نکردم اونو بگم که بزنم قشنگ کلا بحث عمر رو بذارین کنار. بزن اول حرف مهراب رو بخونیم، بعداً بریم در مورد اون چیز صحبت کنیم. حرفای عمر قبل از فایت. ببینین مهراب دوالیشویلی بعد از اینکه فایت تموم شد توی پرس کنفرانس این اومد گفتن آقا گفتن عمر دست شکست تو راند 1. بعد این اومد گفت که آقا منم مصدوم بودم.
اینجوری اومد گفت که توی کمپ تمرینیم یا توی اون اردوی تمرینیم کمرم شکست. حالا آدم با خودش میگه آقا تو چجوری کمرت شکست؟ یکی از اون مهره‌های کمرش فکر کنم آسیب دیده بود که حالا شاید خیلی اذیتش کرده بوده توی این اردوی تمرین و در روز حسابی میگفت که آقا من نمیتونستم حرکت کنم و اینا. گفت که آقا توی کمپ تمرینیم کمرم شکست و بعضی روزا یاد حرف مایک تایسون افتادم که میگفت I broke my back. بهش گفت چی؟ میگفت I broke my back. اینجوری مایک تایسون بعد از حالا یکی از فایتاش. به هر حال گفت توی کمپ تمرینی کمرم شکست و بعضی روزا حتی از تختم هم نمیتونستم بلند شم. افتاده بودم روی تخت و هیچ کمپ تمرینی نداشتم. وقتی که روی تخت بودم منظورش. و هیچ حبیب نورماگومدوفی هم نبود که بهم توی تمرینا کمکم کنه. بعضی روزا باشگاه UFC بسته بود، UFC PI، چون که مراب توی لاس وگاس، توی باشگاه UFC PI اونجا دکتر دارن، کسایی دارن که میان ماساژ میدن، تغذیه میدن، دکتر تغذیه دارن و خیلی چیزای دیگه دارن، انواع اقسام دکتر دارن، بهشون میان ماساژشون میدن، میگن آقا تو اینجوری کن، اینجوری سریعتر بهبود پیدا میکنی، غذا مجانی میخورن، همه چی دارن. اسلام آخوجه میگه آقا هر چیزی که یه فایتر بخواد توی این UFC PI هست توی لاس وگاس واسه فایترها. بعد مرا منظورش اینه که آقا وقتی که من کمرم آسیب دیده بود میخواستم برم اونجا ماساژم بدن، عکس برداری کنن، کمکم کنن کمرم بهبود پیدا کنه، ولی به همه روزم باز نبود چون که اردوی تمرینیم افتاده بود تو ایام کریسمس و سال نو بود و آخر هفته هم بسته بود، بعضی اوقات بسته بود. چند بارم پیش اومد که عمر اونجا بود و نگهبان اونجا بهم میگفت که ببخشید نمیتونم بذارم بری داخل. و این چیزی بود که حالا بعضی میگفتن آقا اینجا هم یه جوری مثلا داشتن یکم کمک میکردن به تیم اونا، چون که تیم اونا اونجا بود نمیذاشتن حالا مراب بره داخل. به خاطر همین میگم مراب خیلی کار بزرگی انجام داد، همه یه جوری داشتن کمک میکردن به اون یکی. اینجوریه به نظر من دیگه یه جورایی. و بعد مراب میگفت آقا من به خودم میگفتم لعنتی تو یه فایتری و باید یه راهی برای بردن پیدا کنی، شاید بشه شاید هم نشه، منظورم شاید ببرم شاید نبرم نمیدونم، ولی بعد از اینکه به من بی احترامی میکرد، کلی چرت و پرت گفته بود و اینا، به عنوان یه فایتر بهش احترام میذارم، فایتر خیلی خوبیه، خدا خیرش بده، God bless him، آرزوی بهترین ها رو دارم واسش، ولی این یک فایته و حدس بزن چی شد، دست کی شکست. یاد حرف یان بلاویچ افتادم که داشت با الکساندر راکیچ مبارزه میکرد، زانوی الکساندر راکیچ بود، ACL پاش پارش شد، بعد از میگه آره یه جای مثلا حالا بدشانسی بود و اینا. بعد یان بلاویچ میگفت که من سرسخت‌تر بودم، به خاطر این بود که زانوی اون مصدوم شد. اون حالا چی میگن، اون طرز فکر یان بلاویچ بود، منطق یان بلاویچ بود. الان این حالا آدم میتونه در مورد مراب بگه من سرسخت‌تر بودم، یاد حرف اون افتادم، حدس بزن چی شد، دست اون شکست، من چیزیم نشد، من تازه مصدومم، تازه بودم. و بعد ادامه داد توی ماه نوامبر پام آسیب دید و زخم بزرگی روی پام واس شد. این زخم تازه همین چهارشنبه خوب شد، یعنی 2-3 روز قبل از فایت تازه بسته شد. زخم خیلی بزرگی بود، خیلی طول کشید تا خوب بشه، بعدش هم تازه عفونت کرد، عفونت استاف کرد و هر بار که کسی به من دست میزد و با من کشتی میگرفت یا بهم لگد میزد خیلی درد داشت و امکان داشت مثلا دوباره زخم واز بشه و این خیلی چالش خیلی بزرگی بود. یه نکته خیلی جالب چیه، توی اون کمیشن اونجا وقتی که دارن فایترها رو معاینه میکنن و مثلا میخوام ببینن آقا مثلا جایشون پاره نیست، زیر چششون پاره نیست، چون که اونجا باید اینا رو قبول کنن، یه تست پزشکی بدن، حالا علاوه بر چیزهای دیگه مثلا نگاه میکنن آقا جای زخم چیزی ندارن، اگر مثلا ببینن یه چیز خیلی بدیه میان فایتو کنسل میکنن. مثلا هم قبلا بهتون گفتم کوبی کوینگتون قبل از فایت با رابی لالر قشنگ ابروش پاره شده بود، اونجا میکاپ استفاده کرده و آرایش کرده بود که اصلا اون زخمه رو پنهون کنه و اون کمیشن اصلا نبینه
و کمیشن رو گول زده بود، مثلا ندیده بودم اون زخمشو. بعد رفت فایت انجام داد چون که میدونست اون فایتو میبره. یه آدم هفت خطیه این کوبی کاوینگتون. الان مهراب چیکار کرد؟ مهراب رفته اونجا گفت حالا پاهاتو بهم نشون بده. مهراب اون پایی که سالم بوده رو گذاشته روی میز بهشون نشون داده. بعد گفت حالا اون پاتو نشون بده. بعد توی همون لحظه که گفت اون یکی پاتو نشون بده، اونی که داشته اونجا کنترل میکرده یه لحظه شروع کرده با یکی از همکاراش صحبت کنه، یه لحظه نگاهشو برگردونده و وقتی که دوباره نگاهشو برگردون دوباره مهراب پاشو گذاشت پایین، دوباره همون پای سالمو دوباره نشون داد. یعنی دو بار یک بار نشون داد، اون یکی پاشو نشون نداد. و اون کمیشن رو گول زد. اونا اصلا حواسشون نبود. گفتم اوکی پات درسته، هیچ اشکالی هم نداره، پاهات هم بهمون نشون داد، برو. ولی حتی توی اون عکسایی که قبل از فایت هم ازشون گرفته بودن، حالا چند تا از بچه‌ها داشتن به هم پیام میدادن که آقا مزک دوباره پای مهراب دوباره عفونت کرده، دیدی یا نه؟ آره دیدم. و همیشه هم تشکر کنم از تمام دوستانی که توی اینستاگرام هم حتی به من پیام میدن و مثلا سعی میکنن خبرهای جدید رو آپدیت کنن و اینا. مرسی بچه‌ها. ببخشید که به همتون نمیتونم جواب بدم. آقا شرمنده. آقا خیلی از بچه‌ها برای من چیز میفرستن، من نمیتونم به همه جواب بدم و اینا. شرمنده، نمیرسم. بعد تازه شما فکرشو بکنید، دیدی مثلا رفیقای برای هم دیگه چیز میفرستن، تازه نزدیک 1000 نفر هم هستن همینجوری چیزای دیگه واسه من میفرستن. یعنی یا واسه ما میفرستن، یکی عکس بچه‌شو میفرسته، یکی عکس حیوان میفرسته، یکی از چیزای خنده‌دار میخواد بفرسته. دیگه نمیدونن که آقا ما نمیرسیم این چیزا رو نگاه کنیم. آقا و متأسفانه من نمیتونم به همه جواب بدم. شرمنده. حالا بعضی وقتا شاید یکی از بچه‌ها بتونه چیزی رو جواب بده و اینا، وگرنه دم همتون میگم که این چیزا رو واسه ما میفرستین، سعی میکنین اخبار رو آپدیت کنین و اینا. و مهراب منظور این که با اونجا اومد کمیشن رو گول زد، حتی با پایی که تازه خوب شده بود. یعنی پاشو توی اونجا پرس کنفرانس اوورد بالا. اینجا الان میخوام بهتون نشون بدم. اینجا پای اینجا پاشو میاره بالا. But I will post it maybe picture later. So like in November I got big cuts on my leg and then اینجا الان this is just healed تازه خوب شد. like Wednesday like close. میگه همین چهارشنبه خوب شدن. خیلی خیلی فجیعه. ببینید ما اینو گذاشتیم توی اینستاگرام ولی اینستاگرام بلاکش کرد. میتونم یا نه؟ بس بقیه‌اش نمیتونم بهتون نشون بدم. بذاریم برگردیم. همین یکم کافی بود. اینجا آدم مثلا خیال میکنه واقعا افتاده. خوبه هممون شاید گگودار این اتفاقا واسمون افتاده، مثلا یه جای خونین و مالین بشه، هممون مطمئنم یه اتفاقایی افتاده. ولی این یکی اون ویدیویی که ما گذاشتیم، ما برین تو سایت خود مهراب توی اینستاگرامش، مطمئنم اون عکس رو میتونین ببینید. خب این اونجایی که زخم شده توی اسلایدهای بعدی نشون میده اصلا اینجوری، یعنی یه زخم فوق‌العاده عمیقه. اینجوری یعنی چاک خورده رفته تو استخونش. یعنی زنه داره زخمو میشوره، یه تیکه گوشت اینقدری بلند میکنه داره تمیز میکنه. خیلی خیلی عمیق زخمه. خب آدم یکم چندشش میشه. و به هر حال علاوه بر اون و اون مسئولیتی که کمرش داشت و اینا، یعنی مربیش میگفت که آقا ما اصلا سرویس شده بودیم که چجوری سپارینگای اینو چجوری انجام بدیم که آقا این زخم پا نشه، کمرش آسیب نبینه. به همه اینا داشتیم فکر می‌کردیم. تازه چی؟ مهراب توی هفته فایت سرما خورد. تازه سرما خورده بود. فکر کنم آنفولانزا گرفته بود. الان مریضه. آنتی بیوتیک هم تازه داشته میخورده. چجوریه که اینقدر داره چیز میکنه، اینقدر نفس داره لامصب؟ بزنم به تخته چیزیش نشه. به هر حال خیلی کار بزرگی انجام داد و برد فوق‌العاده خوبی بود. جایی که همه دنیا واقعا یه جایی ضدش بودن. خودش بعد از فایت من گفت که چه حرفای قشنگی میزد مهراب. خودش بعد از فایت میگفت که don't let them bully you، نذار بهت قلدری کنن، نذار بهت زور بگن.
حرف خیلی خیلی جالبه. Don't underestimate you. به لهجه دارم با چیز خودش میگم ها. همه دنیا ضد من بودن. من از یک روستایی توی گرجستان اومدم اینجا، هیچ از یه خانواده معمولی، هیچ کدوم اون ورزشکار اونجوری نبود. اومدم ببین به کجا رسیدم. بعد توی همین هینوبن چقدر آدم بالیه. یا مثلا میگه بیگ ریسپکت تو عبدالمناب نورماگومدوف، میگه احترام کامل واسه خدا بیامرز عبدالمناب، ولی اینا از بچگی اونجا توی زیر دست این رزمی کارا بزرگ شدن. ببینید همه دنیا ضد من بودن، همه گفتن میبازی، ولی من اومدم زدمشون. و من به خودم، چون که من خودمو باور دارم، دمت گرم مهراب، خیلی کار بزرگی انجام داد واقعا. یک تنه میگن لشکر تک نفره، این واقعا لشکر تک نفره بود. من مطمئنم مربیاشم که خیلی هم باش بودن و اینا، ببین بچه‌ها هیچکی دیسیپلین و اون چی میگن اون قدرت روانی مهراب دوالیشویلی رو نداره. مصدوم مبارزه کرد، تازه سرما هم خورده بود، راش نمیدادن داخل اون باشگاه پی آی یو اف سی پی آی، مقابل یکی از قدرتمندترین و سخت‌ترین تیم‌های حال حاضر دنیا، تیم حبیب نورماگومدوف. دارم میگم تیم حبیب، چون که هم منیجر فوق‌العاده قوی دارن، فشار گذاشته بودن روی مهراب که بیاد فایتو قبول کنه. مهراب مصدوم بود، نمیخواست اون فایتو اون موقع قبول کنه، ولی تیم مهراب، تیم حبیب میخواست قبل از ماه رمضان بیاد مبارزه کنه. فشارهای زیادی گذاشتن روی مهراب. یه لحظه میگفتن که عمر قرار بره با سانگیادانگ مبارزه کنه، فایتو قبول کرده. بعد سانگیادانگ توی استوری میذاش ایموجی اینجوری میذاش، مثلا داشت فکر میکرد که آقا اینا چجوری دارن میگن، من همچین چیزی نشینم تا حالا. ولی با این کارا داشتن سعی میکردن که اون فایتو قبول کنه. داشتن یه کاری میکردن که عمر قیافه لولو خورخوره رو بگیره، الکوکویی جدید، بگن آقا عمر هر کی هر کجا هر موقع. اینو میخواستم اون موقع بتونه نشون بدم با علی عبدالعزیز. علی عبدالعزیز حالا دیگه بستم اون قسمتو. میگفت که گفتن توی ماه نوامبر، گفتن توی ماه دسامبر، گفتن توی ماه ژانویه، گفتن توی ماه مارس، 4 ماه هر حریفی رو گذاشتن جلوی عمر. گفت که آره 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 آره. این مهراب بود که نمیخواست مبارزه کنه. داشتن یه جوری وانمود میگه که مهراب داره فرار میکنه. حالا همه طرفدارا هم میگفتن مهراب داره فرار میکنه، طرفدارای عمر و اینا میگفتن مهراب داره فرار میکنه، در حالی که ما نمیدونستیم که مهراب داره با چه مشکلایی دست و پنجه نرم میکنه. این عکسای مصدومیت و خونین و مالین رو الان نشر داده، اون موقع نداد دیگه. اون کار اشتباهی که قبل از فایتش با شان اومالی انجام داد، اومد ابروی پارو و اینا رو نشون داد، دیگه این دفعه انجام نداد، شانس آورد. وگرنه اینا شاید یه گیم پلن دیگه میچیدن، مثلا میذارن پاشو دوباره خونین و مالی میکردن، یا خدا میدونه. به هر حال یه جوری داشتن وانمود میگه که مهراب داره از اون فرار میکنه. مهراب به خاطر این میگم اومد یکی از قدرتمندترین تیم‌ها رو زد. یعنی اگر نمی اومد دفاع کنه مقابل عمر همون تاریخی که خودش میخواست، احتمال داشت بیان بگن کمربند موقت، حتی با وجود اینکه مثلا 3-4 ماه قبلش مهراب دفاع کرده، چون که مهراب همچین رابطه خوبی با یو اف سی نداشت و به خاطر رفیقش الجیم استرلینگ، به خاطر اون شاید رابطه خیلی خوبی با یو اف سی نداشت. ببین بچه یه ساعت دارم در مورد این داستان صحبت میکنم، ولی اشکال نداره. به نظر من میارزه. و همونجوری که گفتم آقا شاید بعدا نتونم این ویدیو رو پر کنم، هنوز انرژی دارم آقا، کامل صحبت میکنم، مسئله نیست. به هر حال تا اینجای ویدیو نگاه کردین بچه‌ها، لایک کنین ویدیو رو، ممنون میشم. کانالمون هم به دوستاتون معرفی کنین، لینک ویدیو رو بزنید توی اینستاگرام، شیر کنین که دوستاتون ببینن، سابسکرایب کنن. بچه‌ها دمتون واقعا گرم. و داشتن اینجوری فشار میذاشتن رو مهراب و حرفایی که زده بودن به مهراب. خود عمر قبل از فایت، 3 هفته قبل از فایت، یه مصاحبه ای بود با کانال ESPN. آره همه اینا رو آماده کردم. بس چی؟ ازش میپرسیدن که فکر نمی کنی که احتمال داشته باشه مهراب از زیر فایت در بره؟ گوش کنی. Hard fight. Do you think at any point in the next 4 weeks you will be concerned that he will pull out?
میگه فکر نمی‌کنی توی این 2-3 هفته اخیر احتمال داشته باشه کنار بکشه، از زیر فایت در بره؟ I will not surprise it. من تعجب And نمی‌کنم. nobody will surprise it. هیچ کی تعجب نمی‌کنه. Even right now, I saw like a commentary or من میخوام یه چیزی بگم. چرا دارم اینو نشون میدم؟ عمر، بزن با مهراب شروع کنم. مهراب از زمانی که وارد UFC شده زیر هیچ فایتی کنار نرفته. مهراب شما برین داخل تاپولوژی نگاه کنین، مهراب هیچ زمانی زیر هیچ فایتی کنار نرفته. مهراب دوالیشویلی. حتی برین فایتای کنسل شده شو نگاه کنین واسه UFC از اینجا وارد UFC شد. خب از اینجا فایتایش که کنسل شده بریم با هم نگاه کنیم. ری بورگ از زیر فایت رفت کنار. اینجا نوشته بورگ ویدرو. اوکی، اینجا نوشته. حالا این فایت بعدی که کنسل شد، کودی استامان ویدرو، اونا رفتن کنار. مهراب هیچ زمانی نرفت کنار. حالا اینجا کنسل شد. بارسلوس مدیکال ساسپنشن، اینجا بارسلوس رفت کنار. 3 تا فایت اونجا کنسل شده، 3 مرتبهش حریفاش رفتن کنار. حالا از طرفی دیگه عمر رو نگاه کنیم. عمر از زمانی که اومد توی UFC کجاست؟ اینجا. از اینجا وارد UFC شد. اولین فایت ببینیم که فایتش ببینید 3 تا فایت اول عمر کنسل شد توی UFC. بذارید نگاه کنیم با هم دیگه. یکم دقت کنیم ببینیم کی. این به خاطر کرونا کنسل شد. همه چی اون موقع تازه کرونا شروع شد و اینا. بگیم اوکی تقصیر عمر نبود. بعدی مقابل نتانیل وود. استعداد نسبتا خوبی بود نتانیل وود. میتونست یکم واسش هم سخت باشه. ولی چیزی که میخوام اینجا واسش نشون بدم، نورماگومدوف ویدرو. نورماگومدوف رفت کنار. بعدی مقابل سرگئی مورازوف، نورماگومدوف ویدرو. دوباره نورماگومدوف رفت کنار. میخوام به یه نتیجه برسم. اینجا جک شور، اینجا ننوشته دقیقاً کی، حالا نرفتم اونجوری دقت کنم کی رفت کنار. کوری سنت هیگن که تازه 2 دستی تقدیمش کردن. آخه میخوای وارد تاپ 5 بشی، تازه بهش هم حالم داده بودن. دوباره نورماگومدوف ویدرو. تازه من اینو خودم پیش بینی کردم احتمال داره خودش بره کنار. خب و این چجوری میتونه به خودش اجازه بده؟ چند دفعه الان با هم شماریم، 4 دفعه یا 5 دفعه رفت کنار. 4-5 فرقی نمیکنه. چجوری میتونه یه آدمی اینقدر پررو باشه که خودش 4-5 دفعه رفته کنار، بعد داره میگه من تعجب نمیکنم اگه مهراب رفت کنار. تازه مهرابی که تا به حال از زیر فایتی کنار نرفته توی UFC، خودش 4-5 دفعه رفته کنار، بعد داره میگه مهراب احتمال داره بره کنار. هیچ کسی هم تعجب نمیکنه. نداشت. من تعجب، اگر تو میرفتی کنار من تعجب نمیکردم، ولی دارم پررویی اینا رو نشون میدم. من به خاطر همین بود خیلی خوشحال شدم مهراب اومد بود، چون خیلی پرروه، بی تربیته و اگر کوچکترین چیزی بود، من اگر اینجوری میگم، حالا میگم دستش شکست و اینا، چون قبل از این یکم شایعه بود تو همین ویدیو، ما گفت نه دستم خوب شد و اینا. اگر اینا مشکل داشتن این فایتو کنسل میکرد. تعارف نداشت، اصلا تعارف نداشت. مهراب 2 تا مصونیت داشت، عمرن کنسل نکرد. ولی این اگر مصونیت‌های مهراب داشت احتمال داشت کنسل کنه، چون اینا خیلی جدی میگیرن این ورزشو. الکی نمیان. اگر احساس کنن یه جا شانس بردنشون بیشتره همون کارو انجام میده. اگر احساس کنن که این مصونیت شاید کار دستشون بده، احتمال داره بره کنار. قبلا خودش نشون داده دیگه. خودتون دارین میبینید. بهتون نشون دادم. دارم با مدرک بهتون نشون میدم. ولی اینجوری میاد میگه. این چیزا بود که خیلی منو اذیت میکرد توی این داستان نورماگومدوف. حرفای جالب دیگه میخوام بهتون نشون بدم. چند تا دیگه بهتون میخوام نشون بدم. بعد از این میخوام برم وارد چیزای دیگه بشم. بعدم وارد این جاسوسه هم میشیم. حرفاشو نگاه کن اول با کامارو عثمان. ببین چی میگه. Wrestling ببین اول چی میگه در مورد هنری سئودو. based to have for MMA. ببینید عمر رو برده بودن توی پادکست عثمان و هنری سئودو. اول یه تیکه میندازه به هنری سئودو، یه تیکه سنگین، بعد یه تیکه سنگین میندازه به کامارو عثمان. حالا شما اینجا رو گوش کنید. من به خاطر میگم بی تربیت، بی احترامه.
کامارو عثمان یکی از بهترین ولترویت های تاریخ یو اف سیه. 4-5 تا دفاع داره دیگه و خیلی هم خوبه بوده. از طرف دیگه هنری سهودو قهرمان کشتی بوده، توی قهرمان المپیک بوده و چمپ یو اف سی بوده. تو 2 کلاس وزنی قهرمان بوده. عمر قهرمان کجا بوده؟ هنوز قهرمان نشده. شاید بشه در آینده ولی هنوز نشده. ولی ببین طرز صحبت کردنش با مردم. گوش کن. What do you think is the best base to have? Wrestling, No understand. sambo, judo, jiu-jitsu. What? No, it means like میگه بهترین کشتیگیر، میگه برای MMA کدوم بهتره؟ جودو بهتره، سامبو بهتره، کشتی بهتره چه؟ it's really means personality too. میگه بستگی به خود اون شخص داره. منظورش اینه. You know, Mirav combat sambo, right? He Mhm. combat sambo. میگه مراب سامبوکاره. he take down many times Olympic champion, right? میگه قهرمان المپیک رو چند بار خاک کرد. داداش خودت هم الان خاک کرد. داداش کجایی؟ خودت الان که بیا با خودش بخنده. ولی منظورم از لحاظ چیزی که مثلا احترام نمیدونی به هنری سهودو بعدا خجالت کشید. اینا اومدن حال دادن به علی عبدالعزیز. این آقای مرو گذاشتن تو پادکستشون یکم پروموتش کنن، یکم مثلا مردم با شخصیتش بیشتر آشناش کنن. اول یه تیکه سنگین انداخت به این، بعدن یه تیکه سنگین انداخت اینجا. آره بال بود. آره بعدیش حالا به کامارو To the عثمان welterweight division. I took a look. اوه شیت. حالا کامارو عثمان بدبخت میگه آقا من قبلا توی دسته ولترویت پادشاه بودم ولی الان مثلا باختم ولی دوباره در نهایت برمیگردم. بعد میگه تو چی داری میگی پادشاه؟ الان پادشاه بلال محمده، چی داری میگی؟ درست میگه ولی خب یکم احترام آدم باید داشته باشه واسه بزرگتر از خودش. داری با قهرمانای سابق یو اف سی، 2 تا از لژندای سابق یو اف سی داری صحبت میکنی دیگه. آدم میگم بعد تو هنوز قهرمان هیچ جا نشدی که اینجوری مثلا با اون نگاه بالا پایین به مردم نگاه کن، با اون نگاه مغرورانه به مردم نگاه کن. Welterweight division. I took a little break, you know. میگه الان یکم استراحت گرفتم که دوباره خودمو پیدا کنم، مصونیتام بهبود پیدا کنه، بعدم برمیگردم. 2 years break, relax, take care of my body a little bit. Next year I will come back. یه سال دیگه میام. سال 2020. Inshallah, I will show these guys Inshallah I'm میگه. still the boss. And I, But inshallah, right now you and inshallah. sorry brother, but right now you know Bilal. Sorry brother. what's he got? Bilal Muhammad right now. Oh, Boss brother. damn, You know he got me and you got. آره من دارم به هنری سهودو میگم. هنری سهودو خیلی اخلاق بالی داره ولی اصلا خود عثمان شوکه شد. Brother. اصلا یعنی باور کن اگر به خاطر حبیب و اینا نبود مینداختش بیرون. یعنی تا این حد، یعنی به خاطر منیجرش نبود علی عبدالعزیز اینا که اونجا اون بیرون هم پشتشون نشسته بودن داشتن صحبت میکردن اینجوری. حالا این یه چیز. ببین من میگم بی احترامیای قبل از فایت رو فقط دارم بهتون نشون میدم، چون تو ویدیو قبلی داشتم نشون میدم، اینجا صحبتشو میگم الان دارم بهتون نشون میدم. ببینید در مورد میراب چی میگه. A lot of guys don't care about Mirab and they don't think he's a man. خیلی اصلا میراب واسهشون مرد نیست، اصلا فکر نمیکنن حتی مرد باشه. هیچکی اصلا واسهش فرق نمیکنه میراب کیه. You know, and even me, I think I'm the more Georgian and a man. من گرجستانی بیشتری هستم نسبت به مهراب و مرد بیشتری هستم. I think I'm the more Georgian and a man more than him. من بیشتر از اون مرد هستم، همچنین بیشتر از اون گرجستانی تر هستم. این دیگه بی احترامیه دیگه بچه‌ها. یعنی من الان میفهمم چرا مهراب اینقدر شاکی بود. If we will look at یارو خودش کف کرده اونایی که اونجا نگاه کنید. یه بادی بیلدر یه نسبت معروفه فکر کنم. Georgian and a man more than him. If we will look یارو کف کرد. اسم یارو یادم. معروف هم هست این پسره. خب این از این. اینجا دیگه حرفایی که مهراب زد که آدم واقعا اشک میاد تو چشش گوش میکنه. ولی نمیخوام یکی یکی بهتون نشون بدم. ولی بعد از فایت نگاه کنید چقدر اذیت شده بود. But he called me old. میگه من گفته بود تو پیری. میگفت قبل از همه این داستانا میگفت عمر منو میدید با بغلم میگم گفت تو دیگه پیر شدی، الان دیگه دور منه. واقعا ببینید من به خاطر میگم برد خیلی خوبی بود. Yes, I'm old, but I'm working every day. آره سنم بالاست ولی هر روز دارم
کار میکنم، بیشتر از اون دارم کار میکنم. I'm a harder worker, right? And then old school. I believe old school and I believe hard work. اینجا دارم یکم چیز میکنم که کپی رایت نزنم به. And then people, please مردم لطفا گوش کنین. اینجا بود داشتم گفتم. don't let them bully you. Don't underestimate you. میگه نزار قلدری کنن به زور. همونجوری که میگفتم یه کاری کردن که همون تاریخی که خودشون میخواستن قبل از ماه رمضان بیان مبارزه کنن، همون جوری که خودشون میخواستن شد. همه چیز طبق چیزی که میخواستن شد. نزار قلدری کنن و خودتون رو دست کم نگیرین. Believe yourself. خودتون رو باور داشته باشین And everything is possible. و همه چیز ممکن میشه. Please don't let them break you. Because all world was against me. تمام دنیا ضد من بودن. I was underdog. But you think what I Underdog was بودن. thinking? I don't give a shit. I believe myself, okay? که خودمو باور دارم. I believe my hard work. And I don't care where I coming from. Even I coming from village, all the way from Georgia. I was working construction. میگه حتی از گرجستان هم داشتم کارگری کار میکردم توی ساختمون و اینا، بنایی و اینا. Umar was training. He grew up with big respect. Abdulmagomedov. خنده داریش اینا واسه تا دعوا و اینا، یا مثلا میگه بیگ ریسپکت فلان عبدالمناف و اینا. به هر حال دم مهراب گرم. حالا بریم وارد بحث بعدی بشیم و اونم چیه؟ جاسوس. بریم جای خوبش برسیم بچه. حالا که داریم به جای خوبش میرسیم، پولای خوبش هم بچه باید برسه. آقا یک فایتری هست به اسم مگدی آماچوف. این اینجا داریم میبینین این آقای مگدی آماچوف قیافش هم یکم شکل عمر هست اتفاقا. این تو لاس وگاس، این الان تو آمریکا داره تمرین میکنه و اینا. این هم داغستانیه. خب این الان بعدا حرفاشونو گوش نکردم و اینا. این یه زمانی تو خونه عمر توی خونه مهراب میخوابیده. یعنی تا این حد با هم رفیق بودن. تو خونه عمر توی خونه مهراب میخوابیده. مهراب اونجا مثلا بهش خونه داده، رفیق بوده، باهاشون تمرین میکرد توی یه باشگاه و اینا. ولی خب مهراب میگه آقا این همون اولش هم چون که حبیب الگوشونه و اینا تو داغستان و اینا، با اونا رو خیلی دوست داره، همیشه با اونا بوده و اینا. بعد واسه این کمپ ول کرده رفته توی اردوی عمرینو. حالا دیگه این کسی که تو خونه مهراب بوده از همه چیز مهراب خبر داره، باش تمرین کرده، هم تیمی بودن. بعد یوی ول کرده رفته تو تیم اونا. بعد مهراب میگه که من مطمئنم که مگدی هیچی به اونا نگفته در مورد من، چون که خیلی با من رفیقه. من متوجه هستم چون که اونا الگوشن، رفته تو چیز اونا، توی باشگاه اونا داره، توی اردوی اونا باشون تمرین میکنه و هیچ مشکلی نیست آقا. من هیچ ناراحتی از اون ندارم. و بعد از فایت میبینش. جالبش اینه نگاه کن تا اینجا داشته ادامه پیدا میکرده. گرجستانی سوال Very good friend. Very good friend. Magdi. به هر حال منظورم اینه که مهراب اصلا واسهش فرقی نمی‌کرد. این یکی که باهاش تمرین کرد بره توی باشگاه اونا باهاش تمرین کنه، شاید نقاط ضعفش رو بهشون بگه و اینا، چون با هم دیگه تمرین کردن. مهراب میگفت اینجوری نبوده، من بهش اطمینان دارم، این چیزی نگفته. ولی مربی مهراب گفت که آقا من یه جوری دیگه دارم به این داستان نگاه میکنم. من بهم گفتن که این داره همراه با تیم نورماگومدوف، همراه با اونا به فایتای مهراب نگاه میکنه، یعنی دارم با هم دیگه ویدیوهای مهراب رو نگاه میکنم و من جور دیگه این داستان رو برداشت میکنم. به خاطر همین رفتم به مگدی گفتم آقا تو دیگه اجازه نداری بیاد تو باشگاه ما. یه جورایی مثلا تقریبا از اون باشگاه انداختنش بیرون، از باشگاه مهرابینا سیندیکیت MMA انداختنش بیرون یه جورایی، و دیگه یه جورایی مثلا راش نمیدم. و منم اینو متوجهم.
ولی من دارم میگم مراب قلب بزرگی داره، میدونید، مثل خیلیا نیست، نه حسوده نه چیزیه، آدم خیلی بالیه. حتی توی این فشارهایی که گذاشته بودن روش محترمانه تقریبا این کار رو انجام داد. یعنی مستقیما دیگه حبیب اینا مثلا با همیشه مثلا احترام میذاشت، تو فیس آف رفت به حبیب دست داد، اسلام مخاچف داشت بهش احترام میذاشت اینا، یکم غیر مستقیمانه تر بهش حمله میکردن، یعنی مثلا فشار میذاشتن روش که مثلا فایتر رو قبول کنه و اینا. ولی منظورم اینه که آدمیه که زیاد من فکر نمی‌کنم دشمن داشته باشه، خیلی آدم بچه بالیه. فقط یکم باید این معذرت میخوام این دیوونه بازیاشو کم کنه. همین الان زد بود پا خودشو زخم و زغال کرده بود، به خاطر چی بود فکر میکنی؟ از بس از دیوار میره بالا، میدوه، کارهای عجیب غریب میکنه، دیوونه بازی زیاد را میندازه دیگه. به خاطر همین زده بود و خودشو زخم و زغال کرده بود تو بیابون. معلومه چیکار کرده بود، هیچ کم نگفت، هرچی ازش پرسیدن نمیگفت چیکار کردم. این کاراشو فقط کمتر کنه عالیه، وگرنه یه اوجوبه وحشتناکه. آقا من دیگه فکر کنم به اندازه کافی در مورد مهراب و اینا صحبت کردم، بریم یه مقدار در مورد آرمان ساروکیان صحبت کنم و مصدومیتش، بعدا بریم در مورد چیزای پی اف ال هم صحبت کنیم. آقا بعضی هستن، آرمان ساروکیان که همونجوری که میدونین شب قبل از ورزشکشی اومدن گفتن که آقا مصدومیت، به خاطر مصدومیت کمر نمیتونه اصلا تکون بخوره. ولی خیلی‌ها بعد از اون میگن آقا این مشکل وزن داشته، و حالا بعضیا میگن که آقا این هیکلی که 10 روز قبل از فایت نشون داد، این شاید به خیلی‌ها اینجوری برداشتشون این بوده که آقا این اصلا بدنش، جثه‌ش یه مقدار بزرگتر از حد معمول بوده و به خاطر همون برنامه ریزیشون توی اون ورزشکشی‌ها درست پیش نرفته. اون شب آخر خیلی بهش فشار اومده و میدونسته که از سر وزن نمیتونسته برسه. به خاطر همون حالا نمیگن اکثرا دروغ بوده، درد نداشته کمرش و این حرفا، ولی میگن اون ورزشکشی بیش از حدم به بدنش بیش از حد فشار آورده و دیگه باعث شده یه جای فایت نکنه دیگه. و چون که خودش هم مثلا میومد در مورد مصدومیتاش صحبت میکرد، همچین دلیل درستی نمی آورد. مثلا میگه آقا من چهارشنبه یهو کمرم درد گرفت، دیگه نمیگفت سپارینگ و اینا، مثلا مربیش میگفت سپارینگ. فقط تنها چیزی که آرمان ساروکیان اومد گفت که آقا به خاطر اون داستان نبوده که جلوی نینا دراما داشتم هی خودمو خودنمایی میکردم، رو گردنم میچرخیدم، کاری که کشتیگیرا و اینا میکنن، حالا واسه گرم کردن یا حالا هر چی. میگه به خاطر اون نبوده، من چهارشنبه یهو کمرم درد گرفت، دیگه نمیگه چی و اینا. یعنی حالا الان یه پادکستی دوباره داشته با رمپیج و اینا، من اونو گوش نکردم و اینا، واسه فرقی نمیکنه. ولی این داستان یه مقدار مشکوکه. با آریل هوانی یه مقدار گوش کردم، میگه آقا من کمرم درد گرفت، بعدا رفتیم، چیز زیادی نبود، گفت رفتم پرس کنفرانس، گفتم پرس کنفرانس یکم بهتر شد. بعد از پرس کنفرانس بعد شب ورزشکشی دوباره اینجوری شدم، دیگه نمیتونستم تکون بخورم. انگار همش باید زیر زبونشو بکشه. آقا تو قبلا این مشکل رو داشتی؟ آره مثلا چند ماه پیش یکم مشکل داشتم. هیچ چیز درست حسابی رو نمیکنه. بعد همین که دانا وایت هم یه مقدار روی این داستان شاکیه، اینم خیلی سریع حرفای اونو قبول کرد و اینا و میگه آقا نه اصلا الان نباید دوباره بیان بشه این تایتل شاتو بدن و اینا. احساس میکنم میخواد بیاد تنبیهش کنه. شاید مایکل بیسپینگ اینجوری میکنه، میگفت شاید به خاطر اون بوده که UFC انتظار داشته که این بره مبارزه کنه. منظورش حالا چجوری مثلا حالا مراب دوالیشویلی رفت مبارزه کرد، خیلی اصلا با مسئولیت‌های جزئی میرن مبارزه میکنن. شاید پزشکای UFC اونجا یه چیز دیگه رفتن گفتن به دانا وایت، گفتن که آقا این شاید بتونه مبارزه کنه، ما مطمئن نیستیم، شاید بتونه مبارزه کنه. حالا بعضی دیگه هم هستن، نمیخوام وارد چیزای دیگه بشم، دوپینگ و این حرفا. حالا بعضی میگفتن شنیده بوده ساعت 8 صبح میخوان آزمایش دوپینگ بگیرن، در حالی که بعدن اون تئوری خودشو خراب کرد. چون که بعضیا میگفتن اون کسی که داشت این صحبتو میکرد، جاش تامسون رو دارم میگم، با بیگ جان مکارتی، اون میگفت که قانون عوض شده، شاید 10 سال پیش 20 سال پیش اینجوری بود، الان اینجوری نیست، یعنی به خاطر اون دوپینگ نبوده. حالا به هر حال
حیف شد واقعا، چون که اسلام مخاچف هنوز که هنوزه یک کانتندر درست حسابی توی دسته سبک وزن نزده. 2 مرتبه با ولکانوفسکی مبارزه کرده که قهرمان وزن پایین بوده. به غیر از اون با کی مبارزه کرد؟ با مویکانو. توف تو صورت مویکانو با اون صورتش که اومد اینجوری هیچ کاری هم نکرد. آقا فقط بلد بود حرف بزنه. البته خب اسلام مخاچف تقصیری نداره، تقصیر اون نیست که همه میزنن کنار زیر فایتاش. اولیویرا رفته کنار، داریوش رفته کنار، الان ساروکیان رفته کنار، دیگه تقصیر اون نیست که با کانتندر مبارزه نمیکنه. ولی خب متاسفانه اینجوریه. من دوست دارم فایتشو با ساروکیان ببینم، ولی چجوری میتونیم دوباره بیایم به تو اطمینان کنیم آقای ساروکیان؟ وقتی که یه دفعه بهت حالو دادیم انجام ندادی، بهش حالو دادن که بیا سر کمربند مبارزه کنه، یه روز قبل فایت رفت کنار، چجوری دوباره بیام بهش اطمینان کنم؟ ولی امیدوارم که دوباره این اتفاق بیفته به هر شکلی. متاسفانه اینجوری شد. شکمش سیره دیگه، شاید به خاطر اون بوده، نمیدونم. شاید هم گفته چرا بیام ریسک کنم. اگر واقعا اونجوری بوده گفته چرا بیام ریسک کنم ببازم. نه فایت نکرده. اینم از این. فکر کنم این دفعه بزنم به دخله همه چیزایی که باید میگفتم دارم سر برنامه پیش میرم. این دفعه اینم از این. آقا می‌خواستم برم در مورد دستمزدم یه مقدار سریع صحبت کنم. آرمان ساروکیان گند زدی خاکتون سرت کنن. اعصابم خراب شد اینجوری شد. ولی در مورد همه اینا صحبت کردیم. شاید یه مقدار بعداً در مورد این صحبت کنم. ولی بریم حالا در مورد دستمزدا صحبت کنیم. خب دستمزدای UFC. ببین بچه‌ها، این چیزاییه که کالیفرنیا اتلتیک کمیشن منتشر کرده، کمیسیون ورزشی اونجا. البته اینو چیزایی که میتونن ببینن، اینا چیزای دیگه رو نمیتونن ببینن. همه چیزو مثلا چقدر پیپر ویو فروختن، چند درصد پیپر ویو میره تو جیب قهرمانا، کدوم قهرمانا میان درصد پیپر ویو میگیرن. این چیزا رو نمیکنن. چیزایی رو میکنن که مثلا میتونن ببینن یه چیزای استاندارده. خب الان چیه اینجا استاندارده؟ این چیزایی که میدونن. مخاچف این پولا رو مثلا اینجوری فلت، چجوری این پولا رو نقدی، اینجوری نقدی که نه، ولی چجوری میگن، گارانتی بهشون میدن، تضمین شده، پولای تضمین شده اینجوریه. به مخاچف $200,000 دادن، مویکانو $250,000 بهش دادن. الان بهش میرسم. خیلی پول زیادی دادن به مویکانو. من خیلی تعجب کردم. مویکانو من مطمئن اون پول معمولیش هم بهش میدادن میومد قبول میکرد، چون که شانس قهرمان شدن رو داشت. ولی $250,000 حالا چون که شورت نوریس قبول کرد و اینا اومدن بهش دادن. نو وین بونوس، یعنی اگر ببره دیگه وین بونوسی نداره. $250,000 کلا بهش دادن. خب اینا بونوس و اینا دارن یا نه؟ اینجا یه چیز دیگه اینجا می‌خواستم بهتون نشون بدم، اون الان ندارم، چون که یه چیز دیگه هم اینجا معمولا میزنن. من یه ویدیوی قبلا درست کرده بودم تو سوال و جواب، اونجا در مورد اون یه مبلغ اضافه است، بستگی داره به اینکه مثلا اون فایترها چند تا فایت داشتن توی UFC. اونا که فایت بیشتر دارن بهشون یکم بیشتر میدن، ولی پول خیلی هنگفتی نیست. ما بیشتر بزنیم روی اینا تمرکز کنیم. مثلا اینا روی $200,000، اون چیزی که من دارم میگم شاید مثلا $7,000 باشه، یعنی نسبت به این چیزا زیاد نیست. اونایی که بیشتر توی UFC مبارزه داشتن بهشون بیشتر اون پولا میدن. ولی الان مثلا مخاچف $200,000 اینجا نوشته، به نظر میرسه که از مویکانو کمتر گرفته، ولی مخاچف پیپر ویو میگیره. مثلا به عنوان مثال اینجوری میگیم، اگه مثلا 1,000,000 پیپر ویو فروخته باشن که اصلا بعید میدونم، مثلا بگو 500,000 پیپر ویو فروختن، مثلا UFC تو قرارداد بهش گفته که آقا از هر پیپر ویویی که فروخته شد، یعنی اونایی که مثلا میرن اینترنتی فایتر رو میخرن به اون میگن پیپر ویو، از هر فروش پیپر ویو اگه مثلا $80 باشه، 10% مثلا مال تو. مثلا از اون 10% مثلا بگو، از اون $80 مثلا بگو $10 یه چیز اینجوری مال تو. با اون $10 رو ضرب بده 500,000 کن. این یه مثال دارم میزنم که مثلا میشه 5 میلیون، که از این فکر می‌کنم کمتر باشه.
اینا مثال بود. من نمیدونم چقدر پی پر ویو فروختن. اینا رو نمیشه، مطمئن باشین الان رو نمیشه. رو نمیکنه یو اف سی. این پی پر ویو نمیاد اینو رو کنه. عمرن پیدا کنید. فقط وقتی رو میکنه که خیلی فروش بالا باشه. الان مخاچف $200,000 نقدی اینجوری بهش دادن یا همون تضمین شده، میگم نقدی. بعد من میتونم حدس بزنم 2 میلیون، 2-3 میلیون دلار، شاید 4 میلیون دلار. خودم یه چیز اینجوری هم بهش دادم، ولی مویکانا همون $250,000 رو بهش میدن. بهش فکر نمیکنم پی پر ویو اینا بدن. همین فکر کنم کافی هم باشه واسش. مهراب جوری که من خونده بودم پی پر ویو نگرفته. شاید هم گرفته باشه، ولی من چیزی که قبلا داشتم نگاه میکردم اینا، چون که $500,000 بهش دادن ها. شما فکرشو کنید چرا از مخاچف دو برابر چه میگن تقریبا 2 برابر مخاچف گرفته. چه جوریه؟ عاشق چشم و ابروی مهراب که نیستن. مطمئنم یا خیلی درصد کمتری از پی پر ویو بهش میدن یا اصلا بهش نمیدن. ولی مثلا عمر $100,000 گرفته. پی پر ویو فکر نمی‌کنم. شاید اگرم بشن خیلی کم. اینا همه چیز رو نمیان رو کنن. خب چون که بعدن اگر بیان رو کنن صدا بقیه در میاد. آقا چرا داری به اون قد میدی به من کمتر میدی؟ به خاطر همین به فایترها میگن آقا قرارداداتون رو نکنین. به خاطر همینه. من چیزایی که بر اساس چیزایی که توی این سال‌ها دارم میشنوم و میبینم و میخونم و اینا، دارم به خاطر اون و بر اساس حرفایی که مثلا فایترها زدن، بعضی جا از زیر دهنشون در رفته، آقا ما از زیر زبونشون در رفته، میگن آقا ما اینقدر در آوردیم. من دارم رو اون داستانا حدس میزنم. راینر دریدر خیلی پول خوبی بهش دادن. هلندیه، بعدشون هم نمیگه هلندی بیاد اونجا. کوین هلند $250,000 حرومت بشه. انگار باش پدرکشتگی دارم. یه جوری دارم میگم که انگار چقدر روش پول باختم، ولی کوین هلند دیگه واسه من مرده است. چون که فوق‌العاده بی اهمیت. من بعد از فایت دیدم یه جا اومده گفته که من نمیخوام اصلا اینجا الان، نه دلم میخواد تو تاپ 10 باشم، نه دلم میخواد قهرمان بشم. یه حالت اینجوری، اصلا حالت بیخیالی. و تو یو اف سی داری چه غلطی میکنی آخه؟ اصلا خیلی الکی اومد مقابل اون باخت. یه زمانی به نظر من یه کم مثل فایتر تاپ 10 بود حداقل. الان هر موقع عشقش بکشه میاد. بخاطر من اصلا خوشم نمیاد. اصلا بعد از این تعجب نمیکنم یو اف سی بندازش بیرون یواش یواش. یعنی یا یه باخت دیگه هم اینجوری الکی بگیره میندازنش بیرون. این از این فقط میخواستم در مورد دستمزد اینجا برید توی کانال ام ام ای فایتینگ، میتونن همشون رو ببینید. من فقط اینجا میخواستم در مورد دستمزد مویکانو و مخاچف بگم، چون که خیلی اومده بودن در مورد صحبت کردن. آقا بریم در مورد یه چیز خیلی جالب دیگه صحبت کنیم و در مورد فایتای پی اف ال. داغستان مقابل ایرلند 2. بچه تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم لایک کنین، سابسکرایب کنین. توی این ببینین توی این فایت ها پول هیوز آن د داگه. یعنی قشنگ شما فایت عمر و مهراب رو نگاه کنین، تقریبا یه حالت اونجوریه. قبل از فایت همه میگفتن عمر میبره، که همین دارم از لحاظ آدس میگم آدس این تقریبا مثل اونه. یعنی یکم آن د داگ بیشتریه. البته اینو بگم پول هیوز اگر یکی مثلا پول بذاره روش پولش 4 برابر میشه، در حالی که این تقریبا همه انتظار دارن بیاد ببره. فیوریته. ولی من دارم همینجا همون چیزی که اول ویدیو گفتم، به نظر من فشار زیادی روی عثمان نورماگومدوفه. اون حس بدون شکستی از بین رفته. یه جورایی اینقدر روی زبونا افتاده بود که اینا بدون شکستن، غیر قابل شکستن، شکست نمیخورن. اینقدر هم خودشون میگفتن و گزارشگرا میگفتن و کارشناسا میگفتن و مردم میگفتن. اینو فرو کرده بودن تو مغز مردم. خیلیا تقریبا باورشون شده بود که اینا شاید واقعا نمیتونن ببازن. همونجوری که بهتون گفتم تو ویدیو قبلی، این نورماگومدوفا، این سه تا، حبیب، عمر و عثمان پسرعموهاش، اینا چون که رکوردای بدون شکست داشتن، میخواستن با هم بدون شکست خدافزی کنن و اینو تاریخ سازی کنن که اینجوری میشد. واقعا خیلی هم میشد واقعا. ولی عمر باخت.
رکورد 18-0 شد 18-1. الان جالبیش اینه که رکورد عثمان هم 18-0، قشنگ مثل داشش، مثل داش بزرگش عمر. و میتونه تاریخ سازی بشه، ولی به یه شکل بد. میتونن دوتا داشا توی یک هفته در طول 7-8 روز دوتاییشون رکورد بدون شکستشون تبدیل بشه به یک باخت حرفه‌ای و 18 برد پشت سر 18 تا برد پشت سر. حالا من دارم میخندم، من واسم فرقی نمیکنه، چون که این البته این عثمان هم خیلی یه لحن، میگم عمر و عثمان احساس میکنم یکم خیلی غرور حبیب خیلی روی اینا هم چیز بود. به من از حبیب خوشم میاد، ولی خیلی جا بیش از حد غرور داشتن اینا و اینشون منو یکم اذیت می‌کرد و اینا. یا حس قلدری مانند قبل از اینکه مثلا با حریفاشون مبارزه کنن، یا بعضی جا مثلا چند نفری میریختن رو بقیه، خیلی ضعیف کشی یا حالت اونجوری. مثلا اونجوری ریختن رو آرتم لوباف بعد از فایتشون با کانر، 10 نفری ریختن رو کانر، فایت تموم شد آقا. خیلی جا بارها و بارها اینجوری من دیدم تکرار بشه همچین داستانایی. اصلا احساس می‌کنم تو داغستان اونجوری مده، مثلا محمد مکایف اونجوری میکرد. کاری ندارم دیگه به اون داستانا، این چیزایی که رو مخ من بود. آدمای متواضع هم دارن، مثل اسلام مخاچف اونجوری دارن، ولی چیزی که من تا به حال از اینا دیدم اونجوری نبوده. این چیزا من یکم اذیت میکرد، ضعیف کشی. ولی الان عثمان احساس میکنم یکم آرومتر شده بعد از باخت داشی، یه چیزی اینجوری حس میکنم. الان تیم حبیب، عثمان، مخاچف، خاویر مندز، همه یه تیمشون رفتن سمت دبی. قشنگ بعد از فایت عمر و اسلام مخاچف همشون با پرواز رفتن سمت دبی که برن تو کورنر عثمان باشن. الان توی کورنر عثمان توی این فایت هم حبیب هست هم اسلام مخاچف. احتمالاً نفر سوم هم میشه خاویر مندز، شاید یکی دیگه هم با خودشون ببرن. ولی چه کورنر قوی داره و همونجوری که گفتم اینا بهترین امکاناتا در اختیارشونه. بهترین مربی‌ها، بهترین تجربه که حبیبه و همچنین اسلام مخاچفه. ببینید اینا با چه کسایی تمرین کردن قبل از فایت. مثلا حالا این پول هیوز با هر کسی که تمرین کرده باشه اسلام مخاچف و حبیب نمیشه. همون حرفی که مراب زد، گفت آقا هیچ نورماگومدوفی هم نبود که بیاد منو کمک کنه تو تمرینام، هیچ حبیبی نبود که من هیچ حبیبی نداشتم که منو کمک کنه. البته بعد از فایت آمده گفته که الجیم استرلینگ خیلی حریف تمرینی عالیه، خیلی خوبه. ولی خب الجیم استرلینگ هم من گفته که من یکم مصدوم بود کمرم، نمیتونستم درست حسابی با مهراب تمرین کنم واسه این فایت. خود مهراب هم اصلا مصدوم بوده یه جورایی. ولی برگردیم به فایت عثمان. کورنر خیلی قوی داره، تجربه خیلی قوی دارن. فایتشون هم تو دبیه، تو امارات، جایی که تیم حبیب اینجوری میخش و کوفته، اینجوری بوم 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 لنگرشون رو انداختن اونجا. جاییه که شیخای امارات خیلی رابطه خوبی دارن با حبیبینا و از اونها هم یه جای استفاده کردن چون مسلمون بودن و اینا، که اونجا MMA پیشرفت کنه توی امارات و اینا. کاری که عربستانیا با بوکس انجام دادن، اینا دارن با MMA انجام دادن. خیلی هم حالا من جای خیلی پیشرفته‌ایه، من هیچ حرف بدی ندارم حالا از دبی بزنم و اینا. ولی خب تیم حبیبینا، مخصوصا حبیب یه بیزنسمنه، یعنی واقعا توی این سالهای اخیر نگاه کنین بیشتر بیزنسمنه. این هم هتل درست کرد، میشه مغزش کار میکنه تو بیزنس و اینا. مثلا مخاچف رو نگاه کنین، مخاچف یه آدم بیشتر احساس میکنم روستایی دوست داره، مثلا تو اسواری کنه، نمیدونم دامداری کنه، این چیزا رو بیشتر. یعنی برداشتی که من رو مخاچف دارم اینه که مخاچف وقتی که بازنشست بشه دیگه نمیبینیمش، دیگه میره تو پی کار و زندگیش. حبیب حالا به خاطر پسرعموهاش یا هرچی ول نمیکنه این داستان، یه بیزنس واسه اینا. خب احتمالاً حبیب هم بعداً میره بعد از پسرعموهاش، ولی فعلا باهاشون هست. احساس میکنه اینجا باید کمکشون میکنه که اینجا حالا یه شکست خوردن. به هر حال حالا کاری ندارم، سخت تمرین میکنن ولی لنگر انداختن توی امارات.
خیلی خوب بهشون رسیدن این شیخ‌های امارات به تیم حبیبینا و اینا هم خیلی خوب قشنگ بلدن چجوری مثلا سوء استفاده کنن از این داستانات. حالا نمیخوام از کلمه‌های دیگه استفاده کنم و اینا، حالا فرقی نمیکنه. اونجا خوب همیشه هوای اماراتی‌ها رو داشتن، سفرهای زیادی اونجا داشتن، خوب بهشون رسیدن، هم از لحاظ بیزنسی خیلی خوب به حبیبینا رسیدن، هم بهترین امکانات اونجا در اختیارشون بوده، هم دیدیم قبلا تو بعضی چیزا کمکشون بشه، تو وزن‌کشی‌ها کمک حبیب شده. قبل از فایت با جاستین گیچی سر وزن نرسید، یه جورایی زیرمیزی، چی میگن اصطلاحشه، زیرچشی، زیرمیزی، یه جورایی رد کردن، رفت آقا بزن بده بره. یاد اون جوکه افتادم که یارو میگه ببخشید، اونجا یارو میگه قصابه اومده بود خونش با زنش، اینا یارو میخواست مثلا بهش، وای خدا چه جوک بدی چیز کرد، یارو میگه بده بره. به هر حال ببخشید آقا، من نمیخوام وارد اون داستان بشم، اون جوکر رو نمیخواستم تعریف کنم، وای الان نمیتونم این ویدیو رو ادیت کنم. به هر حال فرقی نمیکنه آقا، چه فرقی میکنه دیگه، جوکی حالا یا بعضیا شنیدن یا بعضیا نشنیدن، بهتره که من نگم جوکرات، بهتره که نگم اونو. ولی زیرمیزی دادن رفت حبیب، بعضی جا میتونه بهشون کمک بشه. الان اون شاراماگومدوف یه چشمی که یه چشش هم نمیبینه، یه چشش نابیناست، اونجا داره مبارزه میکنه. توی آمریکا نمیذاشن مبارزه کنه، دارم بهتون میگم دیگه، بعضی که داره چه کمیشنی باشه، فرقی نمیکنه علی عبدالعزیز چی، ما شنیدیم میشه. خب بهم نشون بدین کی شارا رفت، ببینم شارا میتونه تو لاس وگاس مبارزه کنه یا نه. اگر بکنه که یعنی یه چشش میبینه. به هر حال جایی قرار مبارزه کنه عثمان نورماگومدوف با پول هیوز که یه جورایی اکثرا کمیشن و اینا اگر یه جایی بخوان کمک کنن احتمالاً بیشتر به اینا کمک میکنن تا به پول هیوز. خب یعنی از اون لحاظ آدم باید شانس بیشتر رو بده به اینا، اگر مثلا به دسیژن بکشه، یکم نزدیک بشه. حتی پول هیوز فایت قبلیش با ای جی مکی که تو عربستان بود که به نظر من با یونانیمس دسیژن برد، حالا ای جی مکی آمریکاییه نمیدونم، ولی خب اونجا هم میگفتن سپلیت دسیژن، یعنی رأی غیر متحد، که من اصلا تعجب کرده بودم. به هر حال شانس بیشتر با عثمانه، ولی به نظر من پول هیوز که از سخت‌ترین حریفاییه که تا بالاش مبارزه کرده. حالا من فایتای پول هیوز رو فقط یکیشو دیدم، فایتش با ای جی مکی، ولی من توی ذهن خودم یه فایترایی دارم که تو ذهن خودم مثلا میگم این فایتر خوبیه، اگر یکی بیاد اونو بزنه، به نظر من اون فایتر خوبیه. یعنی بعضی فایترها من تو ذهنم دارم که فایترهای بقیه فایترها رو با اون میسنجم. متوجه چی میگم؟ و ای جی مکی یکی از اون فایترهایی بود که من میتونم لول پول هیوز رو توش بفهمم. ای جی مکی فایتر بدی نیست، یکی از استعدادهای بزرگ دنیا بود تا همین 4-5 سال اخیر. الان میگه ای جی مکی کیه؟ بزن برام بیارم اینجا. پول هیوز، ای جی مکی رو برام بیارم. این ای جی مکی قهرمان سابق بلاتور، یعنی کاری که من توی فایت قبلی دیدم پول هیوز با این انجام بده، پاتریسیو پیتبول هم با این انجام نداد. پاتریسیو پیتبول اومد به زور با دسیژن بردش دیگه، اگر درست یادم باشه اومد با دسیژن بردش. آره اصلا باخت نداشته، دو تا یا 3 تا، اینجا فکر کنم اولیش آماتور بود، یه باخت داشته با پاتریسیو پیتبول با دسیژن، بقیه‌اش هم با چی میگم، فایت دومش هم که باخت با همین پول هیوز باخت. پس من اون فایت رو دیدم واقعا ایمپرس شدم با دیدن فایت پول هیوز و ای جی مکی. به خاطر همین بدون شکست نمیبینم یعنی غیر ممکن نمیبینم بردش مقابل عثمان. به خاطر همین دارم میگم. متوجه این؟ درسته یه فایت شاید میگیم شاید یه فایت ای جی مکی بد بود، ولی خب این قبلا قهرمان کیج وریرز بوده تو دسته فدرویت، یه وزن پایین‌تر. الان تو دسته 70 کیلو، اون یکی تو 66 کیلو توی
فدروی 145 پوند، این الان تو 155 پونده. ولی خب الان سبک وزنه. و چیزی که تو فایت قبلیش دیدم ایجی مکی کشتیگیر، مثلا باباش یکم کشتیگیر مانندی بوده یا حالت گرپلر مانندی بوده، متوجهین؟ هم استرایکر خوبی بوده، هم گرپلر خوبی بوده. این همه جا اونو مچ میکرد، یعنی همه جا خوب بود، همه جا میتونست جلوش بیسته. حتی تو راند یک نزدیک بود ایجی مکی رو نوکوت کنه. این کسیه که عثمان نورماگومدوف قبلا باش به نظر من مبارزه نکرده. حالا درسته که عثمان، الان بعضیا میگن آقا عثمان خیلی تجربه داره. آره، میتونیم بریم نگاه کنیم. 18-0 کیا رو زده عثمان؟ الکساندر شالبی حریف خوبی بود، آره، ولی چند نفرم شالبی رو میشناسن؟ الان کی میدونه شالبی کیه اینجا؟ مثلا دارم من در مورد صحبت میکنم. آره فایتر خوبی بود، ولی چند نفر میتونن بشناسن اونو؟ برنت پریموس کیه؟ یه زمانی مایکل چندلر رو زده تو بلاتور 100 سال پیش. کی میشناسه اینجا من بیام بگم برنت پریموس کیه؟ آیا اونایی که یو اف سی رو دنبال میکنن تازه با ام ام ای آشنا شدن اصلا میدونن پریموس کیه؟ عمرن. تازه اونم نو کانتست شد چون که آزمایش دوپینگ همین عثمان نورماگومدوف مثبت شده بود. یعنی اونم یه حالا یه لکه کوچیکی هست به کارنامش اگر بخوام بگن و اینا. میگن که ما اینجوری نکردیم و ما یادمون رو به دکترا نشون بدیم، ولی خب دیگه حالا هر چیه آزمایش دوپینگش یه جای مثبت شده. حالا دیگه با خودتون قضاوت. قبل از اون چی؟ بنسون هندرسون کسیه که در کنار حبیب سه تا دفاع پشت سر هم داشت از کمربند قهرمانی سبک وزن یو اف سی، ولی الان اون رکوردها رو دیگه اسلام مخاچب اومده زده. ولی بنسون هندرسون نزدیک 10 سال پیش تاریخ مصرفش گذشت دیگه. چرا رب بلاتور؟ متوجهین؟ یعنی اینو کسایی هن که بالا 35 بودن یا معروف نبودن یا خیلی وقت پیش یه جورای دوران اوجشون تموم شده. پاتریکی پیتبول عمرم مثل داشتش پاتریسیو پیتبول نیست. مثلا پاتریکی پیتبول اومد زد. یعنی درست عثمان همه دارن تعریفشو میکنن، با مخاچف تمرین کرده و خیلی چیزای دیگه. حبیب تو کرنرش با اسلام مخاچف و عمر و حبیب و اینا تمرین میکنه، خیلی هم خوبه. یک سبک مبارزش هم قشنگ مثل عمره، همون عمره. فقط عمر احساس میکنم یکم گرپلینگش بهتره، یکم کشیده تره، یکم ریچش بیشتره. نخوندم ولی احساس میکنم دست و پاهاش بیشتر کشیده تره. عمر ریچ بیشتری داره، گرپلر بهتریه نسبت به این. بیشتر تمایل نشون داده به گرپلینگ و اینا تا این بیشتر سر و پا بزن در برو، اینجوری روندو ببر و اینجوریه. متوجه؟ اینجوری نمیره مثلا بره فایتو تموم کنه مثل اولیویرا زنگو بزنن تخت گاز رو بگیره و بخواد بره فایتو تموم کنه. اونجوری نیست. از ایناست که قایم موشک در میاره و قایم موشک بازی رو میندازه و آدسانیا بازی و بزن در برو اینجوری، مثلا راند 1 رو ببر، راند 2 رو ببر. اگر فینیش اومد نیومد با دسیژن میبرم، الحمدلله اشکالی نداره. اینجوری از اینا از این فایتران. به خاطر همین میگم من همیشه وقتی که میخوام سطح لول یه فایتر رو بسنجم میبینم آقا اینا قبلا با کی مبارزه کردن. تا زمانی که یه فایتر همش با فایترهای مسن، با فایترهایی که کسی نمیشناسه، با فایترهایی که 10 تا باخت پشت سر هم داشتن، با فایترهایی که اصلا معروف نیستن، با فایترهایی که اصلا کم تجربه‌اند، کاری که روسیه خیلی توش استادن. فایترهای کم تجربه میندازن جلوشون، رکوردها خودشون رو قشنگ میکنن، بزرگ میکنن. تا زمانی که یه فایتری من ببینم با فایترهایی که شاید من نشناسم یا اصلا معروف نباشن، لولاشون پایین باشه، مبارزه کنه و اینا بیاد ببره، من واسم مهم نیست. من وقتی که میگم یه فایتری خیلی بزرگه که یه کارنامه‌ای داشته باشه مثل مراب دوالیشویلی، اون فایتر بزرگیه. یکی که تو وقتی که به کارنامه‌اش نگاه می‌کنی تو اون فایت 5 تا فایت آخرش همچین کسایی رو می‌بینی: عمر نورماگومدوف، شان اومالی، هنری سعودو، پیوتریان، ژوزه آلو، مالو موراس، کودیستمن. اینا کسایی هستن که همشون یا قهرمان بودن یه زمانی، حالا حتی مثلا این 4-5 نفر آخر که گفتم، این از موراس هم حتی تایتل چالنجر بوده.
وحشتناک بود ماجیک مارلون مورایس یه زمانی. به این کارنامه میگن کارنامه قوی. به خاطر همین الان بعضی میگن آقا مراب شاید بهترین خروس وزن تاریخ باشه. به نظر من هم همینه، بهترین خروس وزن تاریخه توی UFC. فقط حیف که یکم دیر قهرمان شد. حالا ببینیم تا کی ادامه داره داستان اون. چیزی که اینجا میخوام بهش به نتیجه برسم اینه: عثمان فایتر خیلی خوبیه، منم شده که خیلی ازش تعریف کنم و اینا. به عنوان یه استعداد همیشه دیدمش. جالب هم هست واسه من که توی بلاتور تمرین میکرد، یعنی قهرمان بوده. آره خیلی خوبه. یکی از اینا هم تو بلاتور قهرمان بوده. واسه اسم بلاتور هم خیلی خوب بوده. یعنی اسم بلاتور رو، همون اسم نورماگومدوف، اسم بلاتور رو بالا کشیده. حقیقته. یعنی شما اینو حساب کنین، فردا شب که میشه شنبه شب توی دبی ما آخرین کارت تاریخ بلاتور رو میبینیم. دیگه بعد از این بلاتور تعطیل میشه و متاسفانه دیگه هرگز اسم بلاتور رو نمیشنویم. مسابقات بلاتوری دیگه برگزار نمیشه. یعنی ما در موردش صحبت میکنیم ولی دیگه هیچ مسابقه دیگه برگزار نمیکنن. چون که PFL نزدیک یه سال پیش اومد بلاتور رو خرید، ولی تا به امروز مثلا گهگداری مثلا اون ایونت های بلاتور برگزار میکردن و یکم یه جای کوچیک می‌نوشتن PFL ولی بعد بلاتور بود. بعضا خودشون هم نمیفهمیدن چیکار دارن میکنن، همه گیج شده بودن. ولی دیگه از فردا دیگه رسما آخرین ایونت بلاتور توی شهر دبی انجام میشه و با یه کارت خیلی دیدنی هم تموم میشه. و مطمئنم خیلی هم میان این واقعا دوست دارن این کارت رو ببینن، چون که همونجوری که گفتم توی مین ایونت عثمان نورماگومدوف و پول هیوز قرار با هم دیگه مبارزه کنن که اینجوری که پروموتش کردن داغستان مقابل ایرلند، دومین نبرد داغستان مقابل ایرلند، چون که اولین نبردش همونجوری که گفتم نبرد کانر مکگرگور و حبیب نورماگومدوف بود. این خیلی ایده جالبی بود واسه پروموت کردن این ایونت، خیلی باحال بود. تازه چی، این ایونت خیلی جذابتر هم شده چون که یه هفته قبل از این داشت بزرگه عثمان نورماگومدوف که عمر نورماگومدوفه توی شهر لس آنجلس سر کمربند قهرمانی خروس وزن مبارزه کرد مقابل مراب دوالیشویلی و اولین شکست حرفه‌ایشو اونجا تجربه کرد. الان ببینیم عثمان چی کار میکنه. آیا شکست داشتش روش تاثیر منفی گذاشته؟ 100% روش تاثیر منفی گذاشته، ولی ببینیم میتونه بیاد مقابل پول هیوز برنده شه یا نه. قبل از فایت که اومده گفته که آقا من اصلا نمی‌دونستم پول هیوز که قبل از فایتش با AJ مکی، و یه جوری حرفش درسته چون که منم خودش یعنی من همه فایترهای دنیا رو نمیتونم بشناسم، ولی اون AJ مکی و همونجوری که بهتون گفتم واسه من خیلی لولش بالا بود، حتی از اون حریفایی که قبلا عثمان زده. به نظر من حتی اون لول اون از بقیه حریفای اون بالاتر بوده. یه جوری می‌خواستن اصلا اون AJ مکی بیاد در نهایت با عثمان مبارزه کنه، ولی خب پول هیوز اومد زد اون برنامه رو خراب کرد. به هر حال روی کاغذ عثمان حریف برتره و فیوریته و یه جورایی پول هیوز آندرداگه و میگن میبازه یه جورایی، ولی به نظر من میتونه حریف سختی باشه واسه عثمان، چون که از تموم حریفای تاپی که تا به حال قبلا با عثمان مبارزه کردن جوانتر، فقط 27 سالشه، عثمان هم 26 سالشه، دوتاییشون همسنن. به خاطر همین خیلی فایت جذابی رو خواهیم دید. و من وقتی که دارم پول هیوز رو میبینم و پول هیوز نسبت به بقیه ایرلندیا مثل کانر و اون ایانگری و اینا کشتی مشتی هم بلده، یعنی اینجوری نیست که مثلا خیلی بد باشه، هم کشتیش خوبه هم قدرت ناکود داره، یعنی قدرتیه، یکم اینجوری توپر کوچولوه یکم، ولی خب توپر کوچولو هم نیست، همچنین یکم از لحاظ جستی یکم کوچیک‌تر از عثمانه، وگرنه هم قد و قواره همه و میتونه واسه عثمان درد سرساز بشه. بریم یکم ستاتس رو با هم نگاه کنیم ببینیم چه جوری بوده.
رکوردشون رو که میبینین فقط یه باخت بیشتر نداشته پول هیوز. مقابل یکی بوده به اسم ووسینیچ، اونم قهرمان کیج واریرز بود مثل خودش، همونجوری که بهتون گفتم اینم خودش هم قهرمان کیج واریرز بوده. به اون کسی که باخته الان وارد یو اف سی شده. اونم فایت قبلیش اون ووسینیچ اومد گورام کوتاتلادزه رو زد که اونم حریف تاپیه، یعنی باختش به حریف بدی نبوده. بچه همونجوری که گفتم این جوونه، من مطمئنم که اون باخت پخته ترش هم کرده. الان یه جایی بیشتر من احساس میکنم شاید عثمان باشه که بیشتر نگران اون رکورد بدون شکستش باشه و شاید فشار بیش از حد روش باشه. میگه شاید با خودش بگه خدا نکنه منم بباسم که توی یک هفته هم خودم هم دعاشم اولی شکست حرفه‌ای اون رو تجربه کنیم و واسه اسم نورماگومدوف هم خیلی بد میشه. به نظر من فشار زیادی روشه بچه‌ها. حتی با وجود اینکه فیوریته، اکثرا میگن میبره، و حتی با وجود اینکه شاید خیلی معروف نباشه پول هیوز، من دارم رو کارنامه نگاه میکنم، درسته که معروف نیست. منم خداییش حقیقت رو میگم، تا قبل از فایتش با ای جی مکی نمیشناختمش، ولی همونجوری که بهتون گفتم ای جی مکی یکیه که من میتونم لول فایترهای دیگه رو باش بسنجم. این بهم نشون داد که فایتر تاپیه توی اون فایت. برین نگاه کنین، برین توی سایت پی اف ال فایت پول هیوز رو با عثمان نگاه کنین. خیلی به نظر من فایت پول هیوز رو با ای جی مکی نگاه کنین، خیلی فایت دیدنیه و یکم هم آدم شیطونیه. این ترش تاک داره زیاد انجام میده، یعنی من همیشه اینجوری میگم تیم اینا ای الان داره از این داستان بخت عمر هم شاید یکم استفاده کنه. میگه حیف شد که عمر اومده، حیف شد که چی گفت؟ حرف خیلی جالبی زد. اومد گفت که حیف شد که عمر، چی گفت خدا؟ گفت حیف شد که مراب اومد عمر رو شکست داد و رکورد بدون شکستش رو خراب کرد، چون که من میخواستم بیام رکورد بدون شکست نورماگومدوف رو خراب کنم و من دوست داشتم اولین کسی باشم که بیام اولین شکست حرفه‌ای یک نورماگومدوف رو بهش بدم، ولی متاسفانه شد مراب. این یکم به نظر من یه حالت ترشتاکی داره، یعنی آدم زرنگیه خب و میخواست داره از اون داستان استفاده میکنه. یه حرف جالب دیگه هم که زد توی این برنامه‌های کاونت داون پی اف ال، مثل این برنامه شمارش معکوس یو اف سی هست، یعنی یو اف سی امبدد و اینا، توی یکی از اونها اینجوری گفت که یه شایعه‌ای من شنیدم که گفت که اینجوری شنیدم که عثمان مثل پسرعموش حبیب و اینا و مثل ماخاچه و اینا اونجوری سخت تلاش نمیکنه، اونجوری درست حسابی تمرین نمیکنه. من میخوام نشون بدم که آقا من اون راحت نمیتونی منو شکست بدی، من اون بیدی نیستم که با این بادا بلرزم، من میخوام بهت نشون بدم که آقا من کارم درسته و میام شکستت میدم، مثل حریفای قبلیت نیستم که بیا راحت منو شکست بدی با یه دیسیژن اونجوری. به خاطر همین دارم میگم بچه این تموم ترشتاکا یه مقدار ترشتاکای خوبی انجام داده. بعدش همونجوری که میدونی حبیب نورماگومدوف اومده گفته که لول داغستان کجا، لول ایرلند کجا. تنها کسایی که ما الان از ایرلند میشناسیم یکی کانر مکگرگوره، یکی پول هیوزه، اسمی هم از ایانگری نیاورد. داغستان لولش اینجاست، ایرلند اینجاست. فکرشو بکنی اگه این بیاد اینو بزنه اصلا وحشتناک، خیلی بد میشه واسه تیم حبیبینا. دارم بهتون میگم خیلی ضربه سنگینیه. طرفدارای تیم نورماگومدوف توصیه میکنم برین چند رکعت نماز وحشت بخونین قبل از فایت، کمک کنین بهش، چون که واقعا فایت خطریه واسش. شاید من کاملا اشتباه کنم، همونجوری که میگم فقط یه فایت دیدم از پول هیوز، ولی اون منو ایمپرس کرد بچه‌ها، اون منو ایمپرس کرد. به اندازه کافی در مورد این فایت صحبت کردم، بذارم برم فایت‌های دیگه‌ای داریم یا نه. خوبه که پی اف ال داره شروع میکنه از این کارا کنه، یعنی استاتس میزنه و اینا. قد عثمان یکم از اون بیشتره، یکم هم ریچش بیشتره. آره این دست و پاش کوتاست، ریچ زیادی نداره، باید فاصله رو ببنده. این
تنها موزلشه، یکم احساس میکنم دست و پاش کوچیکه، باید حتما فاصله رو ببنده، ولی اکسپلوسیو و حالت انفجاری کاردیو نسبتا خوبی هم نشون داد. یعنی میگم همه چیزش هم کشتیش بد نیست، چیزی که دیدم مقابل ایجی مکی و اینا خوبه. فایت خیلی جالبی میشه. چه ساعتی شروع میشه؟ برم نگاه کنم اینجا. یه جایی بهتون یه جایی داشتم بچه. کلن این کارت بلاتور ساعت میشه 6:30 ساعت 7 شب به وقت ایران شروع میشه اگر اشتباه نکنم. 7 شب به وقت ایران، یعنی آن د کاردش کلا، یعنی بزن از اولین فایت کارتش. الان اینجا همه شد اولین کارت شب. به هر حال میتونم حدس بزنم فایت عمر و پول هیوز مثلا بگو طرف ساعت 12 شب باشه، یا اینکه 12 شب، یا اینکه 1 شب. به هر حال شنبه شب، حتی امکان داره مثلا بره سمت بین شب شنبه و 1 شنبه، یعنی نصف شب، اون موقع حدوداً. خب کسایی که میخوان این فایتر رو ببینن و اینا، حالا از کانال زون پخش میشه و من قبلا هم بهتون نشون دادم آقا چجوری نگاه میکنیم. مشکل اینه که من وقتی نشون میدم بعضیا دوباره برمیگردن آقا مرزک دوباره میتونی نشون بدی. آقا من وقتی بهتون نشون میدم دیگه یاد بگیرین دیگه، کاری نداره که. من بهتون نشون دادم قبلا چجوری میتونین ببینین. حالا اون کانال خصوصی هم من توی اینستاگرام اگر ببینم خیلی طرفدار داره و اینا، زیر این ویدیو بنویسین. اونایی که نمیدونم ببینن، من میتونم دوباره اون لینک رو بذارم توی کانال اینستاگرام بهتون نشون بدم چجوری آدم میتونه بیاد و ببینه. و قبل از فایتا باید برین اون کارا، وقتی فایتا شروع شدن باید برین نگاه کنید، نه که قبل از فایتا. خب اونجوری من میتونم بهتون نشون بدم چجوری میتونید لایو ببینید. فقط باید از طریق کامپیوتر باشه و از طریق هیچ دیگه اینترنت باید داشته باشین و از طریق کامپیوتر. وگرنه ببین بچه‌ها خیلی چیزا توی تلگرام بعد از این میاد، یعنی من حتی سرچ کنین هم میاد، یعنی حتما نباید چون بعضیا میگن آقا بعدن چه جوری ببینیم، چون من خودم هم نمیدونستم که بچه‌ها نشون داد آقا تو تلگرام هم نشون میدن. به هر حال آقا کاری ندارم، ما اینجا فایتر رو پخش نمی‌کنیم چون غیر قانونیه، کپی رایت داره و من نمیام چیزی رو ریسک کنم که بیام فایتر رو نشون بدم. چون بعضی موقع چرا نشون نمیدی؟ چون کپی رایت داره، کانال ما رو ببندن. شمایی که میخواین بیان فایتر میگین چرا پخش نمی‌کنید، شما که نمیان جوابگو باشین. به خاطر همین اصلا کلا غیر قانونیه. خب حالا من بعضی چیز رو میام نشون میدم اینا میگم چون که میدونم دوستان که توی ایرانن، ایران تحریم و اینا، اونجا مثلا کانال زون و اینا نیست. به هر حال توی کانال زون هست، اونایی که حالا ماهواره دارن یا حالا از هر طریقی که میخوام ببینن، از طریق کانال دزن یا زون این چیزا میتونم ببینن. خب احتمالاً مقدماتی PFL هم توی کانال یوتیوبشون پخش میشه. اینجا هم اگر برید توی سایت PFL اینجا میبینید دیگه، اینجا نوشته 1 روز 7 ساعت و 48 دقیقه مونده، تقریبا 1 روز و 8 ساعت. فردا از شروع میشن به وقت اسکاندیناوی و سوئد، دانمارک، نروژ، آلمان، همه اینا. کلا این کارت ساعت 4:30 بعد از ظهر شروع میشه. احتمالاً فایت عثمان و پول هیوز مثلا بگو طرف ساعت 10-11 شب به وقت اسکاندیناوی، و انگلیس هم که 1 ساعت از همه این کشورهای اسکاندیناوی عقب‌تره. مثلا اگر این 11 باشه انگلیس میشه 10 اینجوری. حالا علاوه بر فایت پول هیوز و عثمان، وادیم نمکوف خیلی معروفه، فایت داره با جانسون. میاد جانسون رو میزنه، داغون میکنه، اصلا نمیدونم چه این فایت رو درست کردن. الان وادیم نمکوف رفته هیوی ویت، این حریفش همچین حریف تاپی نیست، آدم بالی ولی خب حریف تاپی نیست. تازه چی؟ استاد وادیم نمکوف که فیدور امیلیاننکو تو تیمشه، هم تیمیشه، رفیقشه، مربیشه، همه اینا
فیدور امیلیاننکو توی 45 سالگی اصلا توی یعنی یه سنی که اصلا دیگه خیلی از اوجش فاصله گرفته بود، تو راند یک زد اینو حلوا کرد. اصلا تا اون راند یک زد جانسون رو ناکوت کرد دیگه، چه برسه به شاگرد جوونش که تازه کارش هم درسته و دیدم که یعنی اصلا نمیتونم برم، یعنی معجزه، فقط پاش رو پوست موز لیز بخوره اونجا بیفته ناکوت بشه تو اکتاگون یا توی اون قفس، وگرنه عمرم بتونه بیاد این جانسون بیاد اونو بزنه. فایترهای جالب دیگه هم هستن، اینم یه داغستانی با یکی از این، اگر شما کنید تو باشگاه اس بی جی آیلند توی باشگاه کانر، این ابراگیموف یه استعدادیه توی، حالا دیگه تو پی اف ال بخوایم بگیم بدون شکست داغستانیه، فقط کشتی میگیره و بغل کردن و اینا، ولی خب بدون شکست خوبه. اینم فایت داره. من بقیه رو خدایش زیاد دقت نکردم چه کسایی ان، بیشتر کسایی که از طرف مثلا بگو چند نفرش از عربستان و امارات و اینا هم گذاشته باشن اونجا، مثلا الجزایر، بیشتر کسایی که مثلا میبینی اینم عربستانیه، کسایی که مثلا توی اون امارات و اون طرفا زندگی میکنن مال میدل ایست. ولی بزرگترین فایت شب فایت عثمان و پول هیوز. عجب چیزی باشه. بچه ممنونم تا اینجا نگاه کردین، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه به دوستاتون معرفی کنین این کانالو، لایک و سابسکرایب فراموش نشه، شیر کنین ویدیو رو، لینکشو بذارین توی کانالای اینستاگرام اگر فالوور زیاد دارین. دمتون گرم بچه، دمتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون، مواظب خودتون باشین. خداحافظ.